من اون همایی رو میشنوم که میگه توی دنیای امروز مثلا که همه چیز مینیماله و آدما سلیقه‌شون سلیقه مینیماله، من جرئت میکنم ماکسیمال باشم. جرئت میکنم حتی شمایلم جوری باشه که قضاوت بشم شاید به این که تو داری شواف میکنی و این از خلوت من دیگه ازش نمیترسم. من باهاش مانوسم. من اینجوری میشم همینی که هستم. به کورنر هماسا خوش اومدی. هماسا امروز به استودیو کوزی کورنر اومده تا با هم در مورد زیست خلاقانه گپ بزنیم. پینوکیو میخواست آدم بشه، من میخوام که عروسک بشم. در مورد ساختن دنیای شخصی. کنج دنج. تعریف خلاقیت چیه؟ هر وقت تو از سر لذت تو امان خلق کردی، درست داری میری. حالا هر چی میخواد باشه. آیا همه آدم‌ها خلاق هستن یا نه؟ در مسیر اشتیاق به خودت بودن تو ناخودآگاه خلق میکنی. توی مسیر زیست خلاقه چه دستاندازهایی وجود داره؟ اولا که باید شهامت اینو داشته باشی که این ایده هم ممکنه توی مسیر تغییر کنه. چه پارامترها و المان‌های مهمی توی این مسیر هستن که روی خلق کردن ما تأثیر دارن؟ یعنی تو آروم آروم باید حساس بشی روی این که اینو گوش نکن، حتی اگر ازش لذت میبری. به عنوان آدم ماجراجویی که طراحی عروسک انجام داده، طراحی صحنه، تصویرسازی، گرافیک، کارگردانی کرده، خلاقیت رو آموزش داده، چه ویژگی هایی رو داشته که تونسته سمت تجربه کردن این همه مسیر مختلف بره؟ وقتی فلزیاب داری تو زباله هم گنج پیدا میکنی. با هم در مورد پذیرش خود گپ زدیم. یعنی هر کی بیشتر شبیه اون چیزیه که خودش دلش میخواد پذیرفتنی تره. آیا ما با شخصیت خالق خودمون تفاوت داریم؟ صحبت کردیم و واقعا گاهی احساس میکنم من این کارو نکردم، اینو من نساختم، من اصلا قد این کار نیستم. اگر فکر میکنید این موضوعات میتونه براتون جذاب و جالب باشه، با من و هماسا همراه باشید. حسین اون خودش اثر هنریه. بزرگش خیلی خوشگل گفتی. قبل اینکه بخوایم بریم سراغ گفتگو هستی، یادآور میشم ما در کوزی کورنر هدف بین المللی کردن رو در یک بازه زمانی 5 ساله داریم دنبال میکنیم. ولی برای اینکه بتونیم بریم سراغ مهمونهای غیر فارسی زبان و اونها دعوتمون رو رد نکنن، باید جمعیتمون از این خیلی خیلی بیشتر باشه. تو این مسیر با معرفی کردن کوزی کورنر به دیگران همراه ما بشید. کمکمون کنید جامعهمون رو بزرگتر کنید تا برسه اون روزی که با مهمانهای غیر فارسی زبان در مورد مسیر خلاقیتشون گپ میزنیم. هندل کوزی کورنر کامیونیتی در تلگرام صندوق دریافت نظرات، سوالات و انتقادات شماست. با ما از این طریق به صورت مستقیم در ارتباط باشین. قراره با هم کلی کارهای جذاب و مختلفی رو تجربه کنیم. بریم ببینیم با هماسا در مورد چه موضوعاتی صحبت کردیم. منتظر باشید شگفت زده بشید، چرا که یک بخش اصلی گفتگومون در مورد ساختن کوزی کورنره. بعد از اون میبینمتون. چطوری هماسا؟ خوبه. خیلی خوش اومدی. دمت گرم به کوزی کورنر اومدی. مخلصم، مرسی که منو دعوت کردین. کارهای مختلفی انجام میدی. آره. عروسک سازی، تدریس خلاقیت، تدریس عروسک سازی، از اون طرف قصه های عجیب غریب. خودت تعریفت از خودت چیه؟ ببین یکم ماجراش مفصله ولی درست ترین تعریفی که میتونم از خودم بدم به اسمم ربط داره. آدمو فکر میکنن هماسا مخفف هما و فامیلی مساداتی هم، در حالی که اینطوری نیست. هماسانه یعنی به سان هما. و من توی ماجرای عروسکا پینوکیو این کارو با من کرد. پینوکیو میخواست آدم بشه، من میخوام که عروسک بشم. چون که عروسکا ترکیب عصیان و جبرن. عصیان به خاطر اینکه تو در فرم میتونی هر چقدر که دلت میخواد قانونا رو بشکنی و یه چیز هچل هفتی از آب در بیای.
ولی جبر به خاطر مفصلاشونه. یعنی یه قانون ریاضیواری داره عروسک که تو باید اون وسط اون رو رعایت کنی، مثل فضایی که توشی، مثل کشوری که توش به دنیا میای، مثل خانواده‌ات، مثل همه جبرایی که داری. بنابراین انگار که من در مسیر هما شدن هستم. برای همین واسه من این موجودی که بالا سرمه هماه، خودم هماسام و دارم تلاش میکنم اونو بشناسم، بفهمم کیه، واقعا هما چی قراره باشه و توی این مسیر تبدیل میشم گاهی به عروسک ساز، به تصویرگر، به قصه گو، به راوی و نقشای دیگه‌ای که دارم. اشتراک این نقشا همگی خلاقیتت. آره. چرا خلاقیت؟ ببین توی دنیای من چیزی که من پیدا کردم که تو رو بیشتر از هر وسیله دیگه‌ای به خودت نزدیک میکنه خلاقیته. برای اینکه توی مسیر تدریس یه چیزی که من باهاش مواجهم اینه. آدما دارن با یه سرعت باور نکردنی میرن زیر یه نور اثبات که توجه اونجاست. منو ببین، منو بخوا و من تنها نمونم. و من دقیقاً مسیر عکس رو میرم. کاری که استادام هم با من این کار کردن. حافظ میرافتابی هم با ما این کار کرد. انگار یهو یقه ما رو میگرفت، میکشید از اون توجه بیرون، پرتمون میکرد توی تاریکی. توی اون تاریکی خب تو خیلی وحشت زده میشی. اون تاریکی خلوت توه و پر از موجودات ترسناکه، پر از قاضیاییه که به تو میگن تو کافی نیستی، تو خوب نیستی، نمیتونی اصلاً به اون چیزایی که میخوای برسی. حالا اگر توی شرایطی هم زندگی بکنی که به اون آرزوهایی که میخوای نرسی و هی دور بشن که 100 برابر بده. یا یه عالم هیولای ترسه که تو میترسی از این که بخوای نقشتو عوض کنی، از اون شغلی که داری بیای بیرون، اون کاری که دلت میخواد و بری دنبالش، یا هزار تا چیزی که خودت بهتر از من میدونی. توی اون تاریکی تنها منجی تو خلقه. یعنی من برای همین جرأت میکنم که درس بدم با اینکه میدونم من معلم نیستم. در واقع من اونیم که فقط این کنار وای میسه. وقتی اون آدم رو گذاشتم تو اون تاریکی، هی بهش میگه ببین نترس، هیچی نیست. مثل کسی که پشت دوچرخه‌تو میگیره، تو رکاب میزنی و از یه جایی اصلا اون خیلی وقت ول کرده و تو همش فکر میکنی هنوز به خاطر دست اونه که پشت سرمه و من دارم رکاب میزنم. و بعد امکان این رو به اون آدمه میدم که با یه سری تکنیکا خطا کنه اصلا. مثلا طراحی محیطی که یه چیزیه که اساس به نظر من تدریس تصویرسازی سوار روی اون، اصلا بر اساس خطا کردن درست شد. تو قراره به کاغذ نگاه نکنی و تمام اون چیزایی که ازش میترسی رو انجام بدی. میترسی که تقارن نداشته باشه، تو بدون تقارن تصویرسازی میکنی. میترسی همه چی سر جاشون نباشن، دقیقاً همین کارو میکنی. هیچ چیزو سر جاش نمیذاری. و بعد یه دفعه اون بین که همه قانونا رو شکستی، جرأت میکنی قانونای خودت رو بهشون گوش کنی. من اون همایی رو میشنوم که میگه توی دنیای امروز مثلا که همه چیز مینیماله و آدما سلیقه‌شون سلیقه مینیماله، من جرأت میکنم ماکسیمال باشم. جرأت میکنم حتی شمایلم جوری باشه که قضاوت بشم شاید به این که تو داری شواف میکنی. و این از خلوت من دیگه ازش نمیترسم. من باهاش مانوسم. من اینجوری میشم همینی که هستم. این تو صحبت اولت داشتی اشاره میکردی که آدم ها انگار عروسکن و تو میخوای از عروسک بودن فاصله بگیری؟ نه برعکس. من خودم رو دارم تبدیل به چیزی شبیه به عروسک میکنم. خب نه، من برعکس دارم میبینم دیگه قصه رو. ببین قصه پینوکیو این مدلیه که عروسکه میاد میره انسان شدن. آره، ولی با این منظر که نگاه کنیم، حالا شاید بگی برداشتت غلطه. نه درست میگی، فهمیدم. خب زندگی توی قرن 21، زندگی مدرن ما رو تبدیل کرده به عروسک هایی که برای این که بخوایم ازش رهاشیم و تبدیل به انسان واقعی بشیم، حالا تو تعریفت این مدلیه که من باید برم عروسکه بشم، من دارم برعکس میبینمش. درست برداشت کردم؟ ببین کلن ماجرای عروسک ها خیلی عجیبه، چون توی تاریخ هم نگاه کنی همش به ماجرای لعبت و لعبت باز و اینا اشاره میکنه. حالا هر کدوم با یه روی کردیه که میگه ما مثلا لعبتکانیم و فلک لعبت باز، یکی اینطوری اشاره میکنه که خدا رو میکنه اون کسی که داره نخواهی تو رو میگردونه. یه جای دیگه یه اشاره دیگه میشه که دقیقاً اینو برعکس میکنه، مثل چیزی که تو داری میگی.
من میفهمم که میشه اینجوری هم نگاهش کرد، چون مخصوصا عروسک نخی چون از جایی هدایت میشه که ما نمیبینیمش انگار، یا عروسک گردان سیاه پوشه و ما نمیبینیمش انگار. بله میشه از روی، یعنی با یه نگاهی بگیم که توی دنیای امروز آدما تبدیل به عروسکایی شدن که از سمتی میگردن که حتی خودشون هم نمیدونن از کجاست، نخاشون کجا وصله. این نگاه درستیه. ولی من چیزی که متوجه شدم در مورد خودم اینه که وقتی به عروسکا نگاه میکنم و میگم ترکیبیه از جبر و عصیان، دلم میخواد تبدیل به عروسک بشم. فقط با این تفاوت که من دیگه نخامم قیچی میکنم، وصلش نمیکنم به جایی، همش به خودم وصله. عروسک زنده شدن، چیزی که نمیترسه از هر اون چه که هست، میخواد این شکلی بشه. ولی اصراری ندارم که آدما رو تبدیل به این بکنم. من آدما رو با خلاقیت توی تنهاییشون، توی خلوتشون انگار نگه میدارم و آدمه تبدیل به یک اعجوبه‌ای میشه که خودش هم شوکه میشه، منم شوکه میشم. یعنی اصلاً چیز بدیهی نیست. الان من 10-12 سال تدریس میکنم، هنوز وقتی که بچه‌های من یه چیزی خلق میکنن شوکه میشم، چون یه چیز نابه، یه چیز منحصر به فرد. همونیه که من میگم تو قرار نیست شبیه به معلمت بشی، شبیه به اون چیزی بشی که دنیای بیرون میپسنده، شبیه خودت قراره بشی. یعنی میشه گفتش خلاقیت ابزاریه برای اینکه تو رو، حالا تو تعریف تو، آزاد کنه، رها کنه. آره دقیق. خب بعد از چی به چی داری تبدیل میشی اگه بخوای لیبل بهش بزنی؟ من نمیدونم دارم تبدیل به چی میشم. منم دارم میشناسم که هما چیه و میخوام که تبدیل به اون بشم. یعنی اینطوری نیست که تصویر مشخص نه، باشه، نه. داری زندگیش میکنی، همونطور که داری میگیم از قید و بند و رها تجربهش داری میکنی. منم هر روز دارم میپرسم که هما چی دلش میخواد و بعد نزدیکتر میشم یه قدم بهش. و چون که موجود زنده ذاتن رشد میکنه و رشد چیز غیر قابل پیش بینیه، یعنی تو اگه یه گیاهی داشته باشی هیچ جوره نمیتونی پیش بینی کنی کجاش قراره دوباره برگ بده. و روان و درون ما هم همینطوریه دیگه، هیچ خبر نداری یهو از کجا قراره دوباره یه چیزی از تو به وجود بیاد. برای همین منم تو مسیر شناختن هما که بفهمم هر روز قراره تبدیل به چی بشم. ولی این مثل رکاب زدنیه که به نظرم تا لحظه مرگم ادامه خواهد داشت. مثل رقص میشه. رها آزاد. گفتی استادات یادت دادن که تو باید بکنی بری توی اون خلوته و اونجا متمرکز بشی و خلق کنی و حالا با خلق کردن چیزایی که گفتی برای اینکه بتونی بری توی اون نقطه چی کار باید کرد؟ تو خودت چی کار کردی؟ اصلا این نقطه رو یه ذره باز کن. این خلوته که داری میگی منظورت چیه؟ ببین ما وقتی که رفتیم دانشگاه، حالا جایی که برای من مثل یه کعبه آمال بود که قرار بود برم اونجا و هدفم درخشیدن بود، خیلی زود بهش رسیدم، چون من دستم خیلی قوی بود، طراحیم خیلی خوب بود، بی اندازه کار میکردم و اینا همه اون توجهی که دلت میخواد و به تو میده دیگه. انگار داشتم همون زیر نور اثباتی که میگم داشتم میرقصیدم و اون توجه به من بود که حافظ میرافتابی رو پیدا کردم و اتفاقی ایشون رو پیدا کردم. یعنی من چون سر کلاسام جسته گریخته میرفتم، همش تو کارگاه ها داشتم کار میکردم، یعنی مادامی که دانشجو بودم داشتم کار میکردم توی دانشگاه، ولی سر اون کلاسایی که الزاماً موظف به رفتنش بودم نبودم. همین ماجرای جبر و عصیانه که بهت میگم. بعد اتفاقی رفتم سر کلاس حافظ، یعنی از رو لیست اشتباه دیدم که اصلا قضیه انگار یه چیز دیگه است. وقتی توی آدرسی داری و مستقیم داری میری سمت اون آدرسه، کار آسونه رو داری میکنی. یعنی این که جامعه چی میپسنده شبیهش بشم کار آسون است. حالا این در ظاهر تو میتونه باشه، در پوشش تو میتونه باشه، در نوع تفکر تو میتونه باشه و در کلونی که انتخاب میکنی. یعنی ما فکر میکنیم که خب ما همین که شبیه مثلا یه چیزی که در عام مد لباس نمیپوشیم یعنی چیز خاصی هستیم. ولی وقتی خودمون رو نگاه میکنیم میبینیم اتفاقا ما هم یه کلونی هستیم، باز داریم شبیه اون کلونیه میشیم. حافظ انگار آدرس رو برداشت، اون جایی که اون هدفی که ما داشتیم با کله میرفتیم سمتش و من تو جایگاه خودم به عنوان یه دانشجو موفقم بودم تو اون مسیر رو یهویی برداشت و تو رو نگاه کرد، تو رو واقعا نگاه کرد با همه ضعف‌ها و نقصایی که داری. یعنی انگار که
نقصای تو دیگه صرفاً خاصیت‌های تو هستن. حالا اون نقص چه در طراحی توه، چه در تفکر توه و به تو اجازه داد خودت بودن رو تجربه کنی. ولی این با یه مراقبتی انجام میشد. یعنی مادامی که ما زیر سایه حافظ در حال شاگردی بودیم، موسیقی خوب، فیلم خوب، میدونی تو وقتی هی قدتو بلند میکنی برای دیدن چیز بهتر، آروم آروم قدت نمیرسه به چیزایی که قبلاً باهاشون در واقع ارضا میشدی. آره. دیگه اونا کار نمیکنن برات. و همین که قدت بلند میشه، سلیقت ارتقا پیدا میکنه، محصولی که تولید میکنی تو ارتفاع بالاتریه و آدمایی که اونو نگاه میکنن هم قد بلندتر میشن. برای همین هنرمند به نظرم موظفه که قدشو بکشه بالا، چون همزمان داره یه عده پشت سرش دارن نگاهش میکنن و باهاش میان بالا. حافظ قد ما رو بلند میکرد. و توی همین مسیر من یهویی صرفا با معرفی فیلم خوب و موزیک نه خوب خب ما تو آتلیه این امکانو داشتیم. حافظ آتلیه امنی ساخته که ما فکر میکردیم قراره بریم بشینیم تصویرسازی کنیم و یهو میدیدیم که یه فیلمی برامون میذاره. یهو یه تئاتری رو اجرا داریم میکنیم، یهو یه نمایشنامه‌ای داریم با هم میخونیم. و اولش اینجوریم که اینا که تصویرسازی نیستن و اون زیست هنرمندانه رو یاد ما میده. وقتی تو زیستت متفاوت میشه از اون چه که بوده، حالا ماحصل چیزی که از دستت اتفاق میفته هم چیز متفاوتی. حافظ چه ویژگی داشت که میتونست این کار رو انجام بده؟ شجاعتش زیاد. شجاعت خودش بودن ما رو هم شجاع میکرد. خودش کار عجیب غریب، اندیشه عجیب داشت. آره. از اینکه خودش باشه پذیرا بودن چی؟ پذیرشش نسبت به، چون یه اشاره‌ای داشتیم گفته حتی اگر ما نقصی داشتیم، ضعفی داشتیم هم اوکی بود، میگفتیم بخشی از کار توئه بالاخره. آره دیگه. وقتی یکی داره شجاعانه زندگی میکنه و تو نمیترسی از اینکه تو هم شجاعانه خودت رو زندگی کنی، قطعاً اون پذیرای توئه. اصلا میدونی چیه؟ از یه جایی به بعد میبینی که مردم هم همینطوری آدما رو میپذیرن. یعنی هر کی بیشتر شبیه اون چیزیه که خودش دلش میخواد، پذیرفتنی تره. برای همین من میگم مد اشتباهه. چون مد داره یه چیزی رو برای یه کلونی تعریف میکنه و اگر که من همونیو بپوشم که تو میپوشی، اون وقت کار نمیکنه برای من. چون برای من طراحی نشده. اصلا اون رنگه در ظاهر بهم نمیاد، در باطنم کار نمیکنه برای من. تو اصلا نگاه کن، جغرافیای آدما داره لباسای متفاوتی برای آدما طراحی میکنه. یعنی کردای ما شلوارای گشادی میپوشن که جنسش ضخیمه و باید با اون بتونن از صخره‌ها برن بالا. توی جنوب تو نمیتونی اونو بپوشی. بر همین لباس مردمان جنوب فرق میکنه. حالا تو فکر کن این شناخت همینطور هی کوچیک‌تر و کوچیک‌تر و کوچیک‌تر بشه. یعنی از جغرافیات بیاد برسه به کوچت، برسه به خانوادت، برسه به خودت و ببینی خودت بنابر اون چه که هستی چی لازمه که بپوشی، چی لازمه که فکر کنی، چی لازمه که بگی، چی لازمه که ببینی. یعنی مثلا من یادمه که تو دوران دانشجویی ما اصلا کار زشتی بود کار رئال دوست داشتن. موج تو رو میبره دیگه. ولی یهو وقتی میرفتی توی آتلیه حافظ اشکالی نداشت کار رئال هم دوست داشته باشه. برای همین اون پذیرا بودنه به صورت ناخودآگاه از آدم شجاع اتفاق میفته. چون اونی که اون لبه ارتفاع وایساده و داره پروازو تمرین میکنه، اگه ببینه یکی هم کنارش پرت کرد خودشو پایین، نمیگه این چه کاریه. اگر که لازم باشه حتی بالاشو باز میکنه، تو رو هوا میگیره. آتلیه حافظ دنیای شخصی اون بود که داری میگی متفاوت بود از کارهای دیگه، آدمای دیگه، جریانای دیگه. ببین عجیبه که آتلیه حافظ پر از ماها بود. در و دیوار آتلیه حافظ مثلا آثار هنرمندای دیگه نصب نبود. کارهای ماها بود. صندلیایی بود که تو روش میتونستی رنگ بریزی، میتونستی نقاشی کنی، میتونستی خودت جالب باشی. آزادیه. آره. یعنی تو فضایی رو درست کرده بود برای بچه‌ها که بتونن آزادی عمل داشته باشن. یه اشاره ریزی داشتی به اینکه زیست هنرمندانه رو داشته بهتون آموزش میداده. تعریف این زیست هنرمندانه چیه از دید تو؟ ببین وقتی کسی پیشت نیست، تو هر موسیقی که دلت میخواد گوش میکنی. شاید اونو توی مهمونیت پلی نکنی، چون که معذب باشی از اینکه آدما بگن تو اینو گوش میکنی. یا جوری اگر لباس بپوشی که
جای دیگه قضاوت بشی، تو خلوتت این آزادی رو داری. وقتی تو این امکانو داری که خودت بودن رو آزادانه زندگی کنی، اصلا زیستت کم کم میشه هنرمندانه. و وقتی تو همین مسیر حالا با خودت انگار یه عهدی میبندی که هر چیزی گوش نکنی، که هر چیزی نبینی، که ورودیاتو مراقبت کنی. یعنی چیزی که من خودم توی پروسه تدریسم یاد گرفتم اینه که ورودیا خیلی مهمن و ما مثل غذا خوردن. چطوری تو فکر میکنی که باید کم کم اون چیزایی رو بخوری که برای سلامتیت مهمه؟ روانت هم همینطوره. یعنی تو آروم آروم باید حساس بشی روی این که اینو گوش نکن. حتی اگر ازش لذت میبری، مثل یک پرهیز، مثل یک روزه، بیا و اینو گوش نکن که ازش میباره عمرش کوتاهه، که ازش میباره کپیه، که مال خود آرتیست نیست. و بعد اونیو آروم آروم گوشات میشنون که مال آرتیستشه. اونم از خلوتش زاییده اون رو. از دید تو مثلا چه تأثیری میتونه داشته باشه که میگی اون کاره رو گوش نده، این یکی رو گوش بده؟ درسته داری میگی سلیقت رو داره رشد میده، تو رو قد بلندتر میکنه، ولی آیا جلوی راه تو رو داره میگیره؟ نه اصلا. پس چی؟ میدونی چیه؟ من دارم اینطوری نگاه میکنم، داری یه رژیم خلاقه میدی به آدما که ورودی داده هاتون رو حواستون باشه بهش، چون تأثیر میذاره، ولی نمیتونم متوجه بشم چه تأثیری میذاره. آها. میدونی چرا؟ چون خود من به شخصه همه چی رو دارم. یعنی تو خلوت خودم ممکنه یه آهنگ خالتوری هم بشینم گوش بدم، حتی پاشم باش قرم بدم، اوکی هم، ولی از اون ور کار جدی و کار درست حسابی هم مخاطبشم. و فکر میکنم لازمه حتی که ما اون چیزهایی هم که دیدمون خوب نیست رو هم بریم تجربه کنیم، دنبالش بریم تا بتونیم قدر اون چیزی که از دیدمون بهتره، عالی‌تره رو بدونیم، تفاوتش رو متوجه بشیم. مخصوصا اگر توی فضایی هستیم که داریم خلق میکنیم. تو اگر اون کار بده رو نبینی، تجربه نکنی، نمیدونی که چی کار کنی کار بد میشه. میفهمم. آره، تو خیلی اشاره درستی داری به ماجرا میکنی و خوشحالم که اینو میگی، به خاطر اینکه اگه حرف من بد فهمیده بشه شبیه اینه که دقیقاً برعکس چیزی که تا حالا گفتم میگم حالا خودتونو بکنین توی قوطی، تکونم نخورید. باهات شرط میبندم حتی موسیقی خالتوری که تو خلوتت گوش میدی و باهاش غیر میدی هم از همون زیست هنرمندانه میاد. ببین میدونی چه اتفاقی میفته؟ ما تا یه سالی حتی رومون نمیشد بگیم مثلا هایده گوش میکنیم. بعد دوباره میایم نگاه میکنیم با نسل جدید و میبینیم عجب آرتی. چی شد که ما رومون نشد؟ کی ما اسم اینو گذاشتیم خالتور؟ چون اون آدمای جدید جرأت خودشون بودن رو پیدا میکنن، نسل جدید، و اونا دوباره گوش میکنن و میگن زنده باد، عجب اثری. از کجا میاد؟ تو فیلمایی که مثلا سریالای ماه رمضون رو الان برات بذارم نگاه نمی کنی حسین. من از اون دارم حرف میزنم، از چیزی که توش پر دروغه، دروغ کپیکاریا، دروغ منظورم صرفا اون سریاله نیست، منظورم هر اثریه که داره از یه دروغی ساخته میشه، حالا اون از کپیه، از اینکه فلانی خوبه منم برم مثل فلانی کار کنم. میدونی چی میگم؟ چی میشه که موسیقی دهه 60 و 70 ایران امروز برای ما زیباست و عجیبه که اسمشو میذاریم خالتور؟ اون موقع اون آدما کپی نمی‌کردن، اون آدما هم خودشون بودن. چی میشه که یعنی اصالته داری میگی که اگه توی یه کاری باشه حتی به تو یه جنس دیگه ای اصلا. آره. تو در مورد هوش فعال چیزی میدونی یا نه؟ اکتیو اینتلیجنس. ببین نکته اینطوریه که میگه که اگر تو توی استیتی خودت رو قرار داده باشی لحاظ ورودی، بله. که آماده پرسشگری و تحلیل کردن هر داده‌ای باشی، با بدترین و زردترین و داغونترین ورودی داده هم تو اونو تبدیل میکنی به یه تجربه خاص اصیل برای خودت. آره، برای خودت. به مثلا من در مورد این عشق ابدی، برنامه‌ای که الان مثلا وایرال شده توی یوتیوب و بقیه شبکه‌های اجتماعی، اومدم چند وقت پیش یه توییت گذاشتم و این
مسئله رو طرح کردم و پیشنهاد دادم به نویسنده ها، بازیگرا، کارگردانا، فیلمنامه نویسا، نمایشنامه نویسا که ببینن. چرا؟ چون من با این نگاه که دارم این آدما رو تماشا میکنم و داینامیک درامو دقیق تر متوجه میشم. بازی بدن رو دقیق تر دارم میبینم. خب میتونم از اون که بدترین محتوا میتونه باشه برای خودم با توجه به نیازهای خودم برداشت کنم. من ذهنیتم اینطوریه. میگم که باید تمرین کنم، هوش فعال داشته باشم و از دل هر چیزی اون چیزی که به دردم میخوره رو بکشم بیرون. بله. اصلاً مغایر با چیزی که میگم نیست. اتفاقاً خیلی درسته و من پشتش وای میسم. درست زمانی که تو داری میگی هوشی که بفهمه میخواد با این چی کار کنه. یعنی من اینو نگاه میکنم برای اینکه یه دریافتی میخوام. ببین تو وقتی فلزیاب داری تو زباله هم گنج پیدا میکنی. آفرین. ولی اگه فلزیاب نداشتی و من هر چیزی رو به تو حقنه کردم به اسم مد، به اسم قشنگ، در حالی که سلیقه تو نبود و تو اصلا به زور من دارم مثلا این موسیقی نابو به زور میگم باید سلیقه تو باشه. اصلا کار نمیکنه. اصلا آقا من دوست دارم مثلا شهرام شب‌پره گوش کنم. کما اینکه موسیقی خوبی هم هست. و تو نمیتونی منو مجبور کنی برام یه موسیقی گوش کنم که سلیقه من نیست. بنابراین هر چیزی در جای نادرست خودش دیگه گنج نیست. دیگه به درد نمیخوره. آقای نصر رو چند وقت پیش دیدم، ایشون میگفتن کریم نصر. میگفتن نقاشی سقف کلیسای سیستین رو وردار بیار بذار توی سقف یکی از مسجدای ما. دیگه کار نمیکنه و برعکس. هر دوشون آثار بی‌نظیرین. دیگه اونجا زیبا نیست. چون من میگم هر چیزی سر جای خودش و من میگم از خلوتت میفهمی چی دلت میخواد، اون وقته که انتخابت انتخاب درستی میشه و ماحصل اون چه که تو انتخاب کردی برای دیدن میشه اثر نام. حالا هر چی که میخواد باشه. اتفاقا من فراریم از همین. یعنی همونقدر که من دارم مثلا یه چیزی مثل مد و زیر سوال میبرم، اینم همونه. این مد که موسیقی ناب ما میگیم چی است، اینا رو باید گوش کنید. فیلم خوبم ما میگیم چی است، من روشن فکر اینا. تو فلان فیلمو دیدی خجالت نمیکشی؟ مثلا فلان فیلمو ندیدی خجالت نمیکشی؟ نه ندیدم، اصلا دوست ندارم. حتی شهامت گفتنش هم ندارم که این فیلمی که همه دوست داشتن و من دوست نداشتم. یه چیز آزاردهنده‌ای که الان وجود داره تو این سالها، مخصوصا از زمانی که این شبکه‌های اجتماعی اینقدر جدی شدن و ما بینه هم امید با هم کامل تجربهش کردیم. اون زمانی که کتاب فروشی انجام میدادیم میدیدیم طرف داره میاد، بهش میگفتیم که مثلا چه ژانری دوست داری، چه چیزی، میگفتش این کتاب رو فلانی گفته باید بخونم. بعد چون ما عادتمون این بودش که با مشتریامون رفیق میشدیم، وارد دیالوگ که باشون میشدیم تازه متوجه میشدیم صرفا به واسطه اینکه بهش گفتم باید بخون اومده و ممکنه از صفحه 5-6 متوجه بشه این براش کار نمیکنه، ولی چون فلانی گفته خودش رو داره مجبور میکنه. این دقیقا مثل همین حرفی که داری میزنی. آدما چون مثلا جو شکل میگیره دوره اثری که ممکنه حتی غیر ارگانیک باشه، با پول شکل گرفته باشه، با جریان سازی جعلی تبلیغاتی شکل گرفته باشه، میافتن دنبال این که ما فلان چیزو ببینیم، فلان چیزو نبینیم، فلان کارو بکنیم، فلان چیز. و همون نکته‌ای که داری میگی، انگار نگاه میکنن ببینن جامعه اکثریت به کدوم سمت میرن، دوست دارن اونو دنبال کنن. سوال، بارها اشاره کردی به این خلوته. این خلوته چه ویژگی‌هایی داره؟ توی خلوت اولین چیزی که باهاش مواجه میشی دقیقاً همین قاضیان. خب من میگم که اون بیرون اصلاً هم الان کاری به ایران و خارج از ایرانش ندارم و کاری هم به این ندارم که چه تعدادی از آدما چی رو میپسندن. وقتی یه چیزی رو آدمای زیادی میپسندن میشه در واقع مد عمومی و من میگم اتفاقاً آدم باهوش میفهمه که حتی تو کلونی کوچیک دوست داشتم همین چیزی که الان داریم راجع بهش صحبت میکنیم، یه مدی شکل میگیره. این کتابه رو باید بخونی. تو خلوت میای و میگی که من دوست نداشتم کتابه رو بخونم و اون قاضیه میگه یعنی چی چقدر تو کوته فکری،
فلانی دیدی چه آرتیستی تو جمع بود و اون کتابو میفهمید و تو اون کتابو نفهمیدی و دوست نداشتی. همین الان اون قاضی داره خلوت تو رو ناامن میکنه و تو باهاش مواجه میشی. قدم اول مواجهه با این قاضی است که هر کدومشون توی سمتی وایسادن و دارن به تو میگن تو یا خوب نیستی یا کافی نیستی یا نمیفهمی. این قاضیایی که تو سر خودمونن یا داری تو بیرونیان؟ خلوت. نه تو آوردیشون تو خلوتت، تو سرتن خب دیگه. هستش، قاضیا همیشه هست که. بله تو خلوتت هستن. خودت قاضی. بله خب. منم همینم. اینا زایده اون چیزی هست که داری بیرون تجربهش میکنی دیگه. یعنی کسی جون بگو. خب تو خلوته، خب تو چجوری میخوای اینو مهار کنی؟ همین. وقتی تو خلوت میمونی، وقتی تحمل خلوت رو داشته باشی، مثل مراقبه میمونه. خب آروم آروم جرأت میکنی تو روی اون قاضی وایسی و بگی من این کتابو دوست نداشتم. من فلان روی کرد رو دوست ندارم که همه میپسندنش. من فلان تئاتری که رفتیم و همه گفتن چه شاهکاریه رو دوست نداشتم و جرأت میکنی تو روی اون قاضیا وایسی. تو برای اینکه این مهارت رو به دست بیاری چی لازم داری از دید تو تجربه شخصی خودت؟ چون داری میگی با قاضی درون خودت میخوای مواجه بشی و میخوای بگی آقا من نظر مستقل دارم. ولی این چیزی نیست که تو کل دنیا به ما آموزش داده باشن. اتفاقا برای اینکه بخوان ما رو راحت‌تر مدیریت کنن، برای اینکه راحت‌تر هدایت کنن، ما رو هی بردن سمت اینکه استقلاله رو نداشته باشیم، تأثیر بپذیریم از آدم‌های دیگه، تفکرات دیگه، جریان‌های دیگه. ولی تو داری میگی من میخوام ضد جریان عمل کنم. من میخوام بیام تمام اون صدایی که هست رو اول بشنوم و بعد باهاش مواجه بشم. خب برای مواجهه باید صدای خودت رو به عنوان یک صدا بپذیری. تو چه چیزی احتیاج داری برای پذیرش صدای خودت؟ خیلی خوشحالم که اینجا. میدونی چرا؟ چون جواب این سوال به نظر من یک کلمه است. کوزیکورنی. کنج دنج. تو اگه تونستی جایی رو پیدا کنی یا بسازی که توش امنیت داشته باشی، حالا جرأت میکنی. انگار بابا تو ببری مدرسه که اون قلدره که دعوت کرده و مثلا کتکت زده، حالا بابات شاید فقط وایساده ها، اصلا نزدیک هم نمیاد، دم در مثلا دفتر مدیر، اون اونجاست. حالا جرأت میکنم بیام به تو بگم که تو غلط کردی، دست رو من بلند کردی. کنج دنج به تو شهامت خودت بودن رو میده. اگر بفهمی کنج دنج تو کجاست. و من خودم اینجوری پیداش کردم. یعنی من میگم یکی مربیای خوب. ببین بیقرار میشی وقتی تو کنج دنج خودت نیستی، بیقرار میشی، مثل سرزمین غصبی میمونه. ویژگی‌های جایی که تو اسمش رو داری میذاری یک کنج دنج، یک جایی که آرامش داری، پذیرش خودت بودن رو داری، چه چیزیه؟ آیا این میشه اون دنیای شخصی که خودت داری که به صورت فیزیکی هم کنار خودت آماده کنی؟ قطعاً. به نظر من نشانه اولیش امنیته. تو خونه خودت وقتی کسی نیست، یا مثلا حموم خیلی جای جالبیه. آدما تو حموم مثلا صاف وای نمیسن که اگه قوزی داشته باشن قوزشونو دارن، اگه آواز مزخرف صدای بدی داشته باشن آواز میخونن، شاید مثلا یه اسکار هم بگیرن با کف نمیدونم موهاشونو چینیون کنن. اونجا کجاست؟ اونجا جاییه که تو امنیت داری، هیچ نگاهی روت نیست. حالا اگر اینو تو دنیای خودت، تو اتاقت، توی دفتر کارت، توی هر جایی که یه ویژگی دیگه هم داره، اوریانی. بله. آره. تو تسلیم ترین حالت ممکنه زمانی که لخته‌ای داری تجربه میکنی دیگه. دقیقاً. ما اصلا به همین دلیل با یکی از بچهای کلاسم که حمام رو به عنوان جایی که می‌خوایم ازش حرف بزنیم مطرح کرد سمیرا، ما یک گروهی بودیم که یه تئاتری درست کردیم به اسم حمام و دقیقاً دلیلش همین بود. حالا من چی میگم؟ من میگم اون هوشه که دقیقاً ازش حرف زدی که به نظرم یه نکته طلایی بود اشاره کردن بهش و حرف منو اصلا درست دیگه ترجمه میکنه. این هوشو داری که خیلی خوب الان دیگه اینجا جای منه، اتاقمه، دفتر کارمه، هر جا که هست و چیزایی که دوست دارم و شروع میکنم توش چیدن. اون عکسه، اون عروسکه، اون لباسه و آروم آروم اونا مثل یه آینه ای از تو میشن که تو رو هی دارن به خودت گوشزد میکنن و تو رو به خودت نشون میدن. یعنی اگر اومدی تو اتاقت و اون صدای که از
کلونی بیرون ساخته شده بود که چطور اون تئاتری که همه دوست داشتن و دوست نداشتی داره با تو میاد. وقتی وارد اون کنج میشی و اون عروسک رو میبینی که هیچکی دوستش نداره ولی تو خیلی دوستش داری و تو با اون خاطره داری، اون این امنیت رو برای تو، اون تو رو یاد خودت میندازه. کارای تو، مثلا این که من تصویرسازی خودم به در و دیوارمه، منو یاد خودم میندازن. برای همین اونجا میشه یه جای خیلی امن برای من. و من حالا اینجا شهامت میکنم همون ریتمی که گفتم، با قاضی مواجه بشم، جوابشو بدم و در نهایت بگم من چی دوست دارم. برای همین شاگردای من توی آتلیه منم در واقع اینو دارن تجربه میکنن. اگر اون کنج دنجشون حتی آلوده به چیزایی باشه که خودشون دوست ندارن، میدونید چرا هم آلوده شده؟ به خاطر اینکه دنیای مجازی وجود داره. من میخوام استوری بذارم، نکنه اون عکسه که مثلا از نگاه آدما خیلی زایه است و ببینن، میدونی؟ ولی من میگم که بذار ببینن، اصلا بذار ببینن من کیم. و بعد آروم آروم این بچه‌ها شروع میکنن توی محلی که بهشون این امنیت داده میشه، حالا اونجا جرأت میکنن صدای اون قاضیه رو بشنون، باهاش مواجه بشن. منم اونجا وایسادم و میگم حالا تو چی دوست داری؟ اون چیزایی که از بیرون بهت میگن خطای چیه؟ همونا رو نشونم بده. و من شگفت زده میشم. و وقتی اون سمت پنهان خودش رو با ترس نشونه تو میده و تو میگی چقدر قشنگه، میگه واقعا. و این میشه آینه خودش. حالا این با این میره بیرون، اینو میذاره تو کنج امنش و هی باهاش مواجه و از چیزی که هست به خودش میباله. میداری که خلق کردن ارتباط مستقیمی داره با ترس‌ها، نواقص، دردها، یعنی از این جنس داری میتونه، بهش نگاه حتما میتونه، نه قطعا ولی حتما بخشش از چون اینجا. داری میگی که من تشویقشون میکنم اون چیزایی که دارن باش قضاوت میشن و بریزن بیرون. بله. چون بیرون اسمشو گذاشته نقص. اون که نقص نیست، اون ویژگیه، اون خاصیتته، اون همون چیزی که تو میگی من تو خلوت باهاش میرقصم، اون زیبایی توئه، چون اون تویی. الان نقص تو چی بوده؟ ویژگی شده الان که باعث شده تو نسبت به دیگری متفاوت بشی. ببین دقیقاً همین فرمی که هستم. یعنی من مثلا کارگاهم پر عروسک و تصویر و ایناست و الان یه چرخی بزنی تو دنیای اطرافت میبینی همه چی خیلی مینیماله. و برای مینیمالیستا من آدم ماکسیمال پررنگ، همه پر سر و صداییم که قضاوتم میشدم. یعنی هنوزم میشم که این شاید شوافه و شواف خیلی برای یه آرتیست ترسناکه. یعنی حالا نه اینکه من بگم من الزاماً آرتیستم، برای آدما خیلی ترسناکه. آدما ورزش میکنن، من اینو خیلی میشنوم، دلشون میخواد از ورزششون استوری بذارن و به خاطر اینکه میترسن شواف باشه نمیذارن. چون اینو میشنون آفرین تو خوبی که ورزش میکنی، ما که ورزش نمیکنیم بله. حالا من اونیم که اون ورزش کردنه که آدم فکر میکنه نقصشه رو بهش میگم زنده باد، چه خفن، رو تناب را میری، به به. میتونیم اینطوری بگیم تو اگر پوست کلوف باشی تو خلاقیت میتونی آدم خلاقتری بشی؟ ببین این دوتا همدیگر رو در واقع همدیگر رو میزایند. یعنی خلق کردن اصلا تو رو پوست کلفت میکنه. ببین کلیدش اینه، خوشم میاد، دارم لذت میبرم. اگه تو امانی که داری خلق میکنی خوشت نمیاد، بهت خوش نمیگذره و اون بیرون همه میگن به به عجب آرتیستی، تو هیچ کاری نکرد، توی هنرمند دست دو، اپراتوری، توی اپراتوری، توی کلاهبردار. و من بودم و من کاملا این قدرت رو داشتم. اتفاقا حالا دوباره برمیگردم به آقای نصر، کریم نصر یه جایی این کارو با من کرد. وقتی که میخواستم نمایشگاه بذارم، اولین نمایشگاهمو، ایشون کارامو دید و گفت خب من فکر کردم اصلا کارای منو میبینه تو 20 سالگی یا همچین دست قوی. اصلا ببین حسین من خودمو میپرستیدم، واقعا میپرستیدم. آدمه اومد گفت خب، گفتم خب، اصلا من ظهور کرده بودم، منتظر بودم مثلا قلبش وایس از دیدنم. گفت الان چیکار کنم؟ گفتم چیکار کنین؟ من میخوام نمایشگاه بذارم، میخواستم نظرتون رو بدونم. گفت ببین بچه جون تو فقط انقدر باهوش بودی که تونستی آثار شیله و کلینت و نمیدونم سیلورستاین و ایتن و همه اینا رو ترکیب کنی، یه ملغمه‌ای بسازی که بله چشم آدم رو میدزده، ولی من تحسینت نمی‌کنم. هماکو تو چی دوست داری؟
گفتم یعنی چی؟ گفت تو موقع کار کردن لذت میبری. گفتم خب البته یه استرابی دارم که مثلا مخاطب خوشش بیاد و اینا. گفت نه نشد، برو ببین چی دوست داری، برو آشپزی کن، برو کاسه کوزه بکش. بعد برای اون موقع دانشجویی ما اصلا آناتومی کشیدن یه پیبتی داشت. تو میرفت رو صندلی آناتومی کشیدنت وای میستادی گفتی من فلانیم با این دست قوی. خیلی کار ضایعی بود کاسه کوزه کشیدن. و تو 3 روز که من دیوانه شدم حسین، من رفتم تو خلوت خودم و مثل کسی که تمام عمرش خدایی رو پرستیده و یهو یکی اومده خدای مقواییشو اینوری کرده و بهش گفته هیچ خدایی نیست، یه دفعه پاشیده بودم. و تو اون 3 روز فقط به این فکر کردم من چی دوست دارم. من مامانم بچگیام منو مدام میبرد تئاتر. تئاتر دوست داشتم، قصه دوست داشتم، صحنه دوست داشتم، شخصیت پردازی دوست داشتم و ترکیب اینا میشد عروسک. و من همون موقع پایان ناممو که زیر نظر حافظ بود و اون همونطور که باز تاکید میکنم اجازه میداد تو خودت باشی، کلا تایتلی که مدت‌ها بود داشتم روش کار میکردم و عوض کردم، نوشتم ورود عروسک‌های 3 بعدی تئاتر به جهان 2 بعدی کاغذ. و پایان ناممو توی زیرزمین خونه یکی از دوستام ندا اونجا برگزار کردیم. استادا چقدر نامه بازی کردیم که فقط استادا قبول کنن بیان اونجا. و یهو من دیدم من عروسک دوست دارم. و اون موقع عروسک چیز چیپی بود حسین. چیزی نبود که تو بهش مفتخر باشی که من عروسک سازم. اشاره کن که چی داشتی میخوندی. آره من گرافیک میخوندم. آره گرافیک میخوندم. تصویرگری رو خیلی خیلی خوب از پسش برمی اومدم و کارام همه فضای تجسمی که تجربه میکردم بیشتر اون شکلی. هنوز من یه جا میگم عروسک سازم میگن یعنی اسپایدرمن هم برام درست میکنی؟ و من هنوزه برام بانمکه. در حالی که اگه قبلا بود مثلا اون هما بود، اون کلاهبرداری که با آثارش میتونست چشم و دل آدما رو بدزده بود، اگه مثلا یا آناتومی میکشتن بعد میگفتن مثلا اینجاش به نظرت اصلا بقیه‌اش رو نگو، مگه تو میتونی به هیبت و جلال و جبروت این آرتیست دست بزنی؟ خب تو الان مگه با کارات توجه آدما رو نمیگیری؟ هدفم این نیست. خب هدفت نباشه ولی توجه داری میبینی دیگه. بسیار بیشتر از قبل. خب تفاوت این توجه با اون توجهه که همای کلاهبرداری که میخواسته با چه میدونم تحت تاثیر قرار دادن مخاطب اون کار رو انجام بده. چه جنسه؟ رقصه. تو اگه داری با یه موسیقی میرقصی و چشماتو بستی و داری مستانه میرقصی، اگه چشاتو باز کنی و ببینی هیچ کس نگاهت نمیکنه، در رقصت هیچ تغییری ایجاد نمیشه. اگر چشاتو باز کنی ببینی همه دنیا هم دارن نگاهت میکنن، بازم چشاتو میبندی و میرقصی. فرقش تو اینه. من اون موقع با چش باز میرقصیدم. اینجاشو اینا خوششون میاد، پس اینجوری رقصیدن درسته. و درست و غلط وجود داشت. چیزی که دیگران میپسندیدن درست بود، چیزی که دیگران نمیپسندیدن غلط بود. بر همین من میگم اون لذت و از خود بی خود شدن است که تو رو هر وقت تو از سر لذت تو امان خلق کردی درست داری میری. حالا هر چی میخواد بشه. جرقه کجاست؟ آتیشه کجاست؟ خیلی جالبه. من الان که عروسک سازی درس میدم، عروسک ساختن یه تکنیکه. یعنی همه میتونن به راحتی یادش بگیرن به نظر من. کسی که میاد سر کلاس تو و یه هزینه زمانی و مالی رو انجام داده تا اونجا آمده، یعنی شوقشو داره. خب من چیکار میکنم؟ برای من شبیه صید کردنه. میگم که اون جرقه رو چجوری من خودم از کجا دارمش، چجوری تو اون آدمه ایجادش میکنم. میگم که هدف من اینه که اون آدمه یه عروسک بسازه. سیبل نزدیکنه. طرف با یه عروسک میره بیرون. سیبل دورم کجاست؟ این که اون آدمه رو بیقرار کنم. حسین این بیقراری در من وجود داره از روزی که واقعا شاید از اولین خمیربازی که دستم بود. برای همین میگم اونا تو رو یاد خودت میندازن. دنیای اطرافی که میسازی تو رو بیقرار میکنه. اون آدمه با یه عروسک میره بیرون. اون عروسک مسئول بیقرار کردن مدام اون آدمه که میای دوباره خلق کنی. من دارم از خودم همزمان بیقرار هستم، یه اثری خلق میکنم، اون منو بیقرار میکنه، کار هنرمندای دیگه منو بیقرارتر میکنه. یعنی دیدن آثار آدمای دیگه شاید اون چیزی که این شعله هر وقتی یکم فروکش میکنه و من دستم به خلق نمیره،
دیدن کار آدمای دیگه منو ببین یه جوری این شعله ور میشه که مثلا شده من دارم تئاتر میبینم وسطش اینجوری هم که کاش برم خونمون، کاش یه چیزی درست کنم. یا مثلا تو پینترست دارم میچرخم و یهو اصلا آیپد رو ول میکنم و میرم یه چیزی که هیچ ربطی به اون چیزایی که دیدم میسازم و اون بیقراری بیدار شده. یعنی اون دنیای شخصی خودت رو ساختن در تضاد با این نیستش که تو جاهای دیگه بری، دنیاهای دیگر هم اکسپلور کنی، ببینی، تئاتر رو بری ببینی. اصلا بازم تو اون رقصه پیداش میکنی. اگه داری میرقصی بعد ببینی یکی کنار تو هم داره با اون موسیقی یه جور دیگه میرقصه که تو 10 برابر بهترم میرقصی. خب تو دچار توهم نمیشی، مخصوصا وقتی که توی اون خلوته، توی ساختن اون کنج دنجی که داشتی میگفتی، اون گوشه‌ای که امنیت داره پر از کارهای خودت کردی که دائم یادآور بشه که تو اینیا، تفکرت اینا، آرتورکت اینا. تو دچار توهم نمیشی وقتی دائم دور خودت یا آثارت رو داری میبینی؟ این که دیگه جرأت و فرصت تجربه کردن رو از خودت بگیری. میدونی چی میگم دیگه؟ مخصوصا وقتی اون توجه بیرونی در کنارش تشویق و تحسین هم داره میاد، تو دیگه فکر میکنی این چیزی که خلق کردید کامله، تمام من در این هست، پس اینو باز تکرار میکنم، ادامه میدم. ببین این چیزی که تو داری ازش حرف میزنی حباب بیرونی است. خب مثلا الان اینجا هر اون چیزی که چیده شده سلیقه توئه و داره تو رو یاد خودت میندازه. ولی تو 1000 تا ورودی دیگه داری. تو موسیقی گوش میکنی، تو همزمان داری تو دنیای مجازی آرت آدمای دیگه رو میبینی. اینجوری نیست که آرت آدمای دیگه تو کارگاه من نباشه، حتما که هست. و اصلا کلا همین الان مثلا به یه دیوار بزرگی کار بچه‌های من همین الان که داریم با هم حرف میزنیم رو اون دیواره و من میستم نگاهشون میکنم. بعدم من مثلا هی سعی میکنم، ما خیلی فیلم میبینیم، تئاتر میبینیم، هر از چندی گالری میریم. یعنی من فقط اونجا مثل ماشینمه. یعنی من با ماشینم دارم میرم هنرهای دیگر رو مدام میبینم و اتفاقا بازم اشارت درسته. یعنی اصلاً قرار نیست که من هی خودم رو تولید کنم، خودم رو تماشا کنم، خودم رو تولید کنم، خودم رو تماشا کنم. درست میگی. این میتونه یه جایی تو رو اصلا متوقف کنه یا موجب بشه تو خودتو تکرار کنی. ولی نه، من ورودیام بازم. ببین بحث ورودیه فقط نیستا. تو لحظه خلق کردن داری تأثیر میگیری از همون فضای دورت. خب و حالا وقتی که کارهایی که خودت هی انجام دادی مقابلت باشه، تو ناخودآگاهت این مدلی که برم این مدلی تکرارش کنم، ببین اینجا اینطوری بوده، الان این مدلی کنم. چون نزدیکترین چیزها اول به ذهن آدم میرسه دیگه. حالا تو حتی ممکنه جرقه اولیه، اون الهام، اون موقعیت توی یک جای دیگه در مواجهه با اثر یک نفر دیگه برات اتفاق افتاده باشه، ولی وقتی میخوای بری اجراش کنی، پیادش کنی، تحت تاثیر کارهای خودت قرار میگیری. تکراری نمیکنه. نه میدونی چیه، من میز تحریرم چسبیده به پنجره رو به کوچه است. خب یعنی من این وری یعنی اینا این دورم. فهمیدم. اینا مثل بابا من که خوش کردی بهشون دیگه، ازشون گذر کردی. بعدم آیپدم جلومه. یعنی ورودیام اتفاقا به طور مداوم هنرمندای دیگه است. ولی اینا یادم میندازن که شبیه این نشیا، مثل این کار نکنیا. و اتفاقا به مجرد اینکه مثلا یه آرتیستی رو دارم دنبال میکنم و بعد یه کاری رو دارم میکنم، میبینم دارم میرم اونوری، برمیگردم پشت سرم رو نگاه میکنم. یعنی اتفاقا اونا منجی منه که تو این شکلی سبک کاریت. بعد من خودم رو نقض میکنم. هی تو اما یادت اول حرفمون گفتم که من برای هما شدن انگار یه تهی ندارم که بگم اون ایدئال منه، من دارم سمت اون میدم. اون یه چیزی همینجاست. خب من امروز بهش میرسم، اون میاد اینجا، میاد اینجا و این هر روز داره تغییر میکنه خودش. بنابر چرا تغییر میکنه؟ چون در حال رشده. اون چجوری رشد میکنه؟ با دیدن کارهای آرتیستای دیگه. حالا اون میخواد فیلم باشه، میخواد موسیقی باشه، میخواد تئاتر باشه. و اتفاقاً که هنرهای دیگه غیر از رشته خودم و سبک خودم خیلی بیشتر کمکم میکنن. چون یعنی مثلا من واقعاً چند وقت پیش داشتیم با نوید کارامو پیدا کرده بودیم، کار خیلی قدیمی پیدا کرده بودیم و داشتیم با هم دیگه ورق می‌زدیم و می‌دیدم چقدر فاصله گرفتم از اون چیزی که بودم و چقدر برای من اینا عجیبه. خب این پذیرش نظر و استقلال اندیشه داشتن یک مسئله است،
اینکه تو جرأت خلق کردن رو پیدا کنی یک مسئله دیگه است و یک فضایی بین این دوه. بله. که خودت رو بپذیری، خودت رو جدی بگیری و بعد بری سمت این که تولید داشته باشی، خلق داشته باشی. تو این فاصله تو چی کار کردی؟ رو چه حسابی؟ به چه جرأتی گفتی این حالا اصالت منه، نظر شخصی منه، میخوام بیام برم خلق کنم از دید خودم، حتی اون چیزی که خلق شده رو از نو خلق کنم، ریمیکش کنم، برم ریمیکسش کنم، باز تعریفش کنم، میخوام نسخه خودم باشه. اونجا رسیدم به این مرحله که کارو شروع کنی چجوری اتفاق افتاد؟ ببین واقعا حالا متاسفانه یا خوشبختانه من از وقتی یادم میاد درگیر خلق کردنم، یعنی هم اسباب بازیم بود هم مفرم بود. چون مثلا من یک کودکی پیچیده‌ای داشتم که مرگ عزیزایی اتفاق افتاد، یه شرایطی بود که من هی باید فرار میکردم. این فرار کردن تو مثلا نقاشیام، نمیدونم با خمیربازی چیزایی درست کردن، خیلی خیلی از وقتی یادمه اینا منو نجات میدادن. یعنی من فهمیدم که اون جای امن، سر و صدای عزا، خشم یا هر چیزی ممکنه نیاد که من مشغول بازی با اینا و شانس اینو داشتم که خانواده من خیلی حامی من بودن. یعنی مثلا مامانم، بابام، داداشم، اینا مخصوصا مثلا برادر من خیلی این فضا رو امن میکرد. برای همین راستشو بخوای من شبیه آدمی بودم که همیشه داشته خلق میکرده. بعد مربیایی تو این راه، معلمایی تو این راه پیدا میکنه، استادایی که هی تو رو هر جا که داری اینوری میری یه ضربه میزنن، تو کمونه میکنی، دوباره میخوری تو مسیر درست خودت. برای همین فاصله برای من زیاد نبود. اما این شکلی بود که وقتی تو بازم برگردم به مثال رقصه، تو وقتی داری میرقصی خیلی مثلا مستانه و موسیقی انگار بیاد پایین یا موسیقی چیزی بشه که رقص تو رو توجه تو رو شروع کنه به بیرون جلب کردن و یه استادت از راه برسه و موسیقی رو دوباره پلی کنه که تو رو دوباره بدزده و ببره، تو دوباره حالا با اون موسیقیه اون جوری میرقصی که ریتم اون موسیقیه میخواد. میدونی چی میگم؟ بنابراین بیقراری درونی من انگار یه ریتمی رو میسازه به صورت ناخودآگاه که این هی مدام جرأت میکنه اون شکلی برقصه و شاید باز رازش تو اون لذت هست. خب من دیگه از تولید این لذت نمیبرم، من از تولید این لذت میبرم و این خودش میشه تغییر. میدونی من هم استادای خوبی داشتم، هم خب همراهای من آدمیم، مثلا خانواده‌ام، یا از وقتی که وارد رابطه با نوید شدم، وقتی تو میبینی که اون جوری که خودت هستی هی تماشایی تری به چشم آدمایی که نزدیک تو هن، خودشون کنج امن تو هن. یعنی خود اونا تو رو یاد خودت میندازن و تو رو اون وقتی تحسین میکنن که تو خودت هستی و خودشون هم مثل حالا نوید که دارم مثالش میزنم، خودش داره خودش رو زندگی میکنه خارج از این چارچوبا، خارج از این جعبه‌ای که توش مثلا قرار گرفته و واقعا مثلا بیرون زدن از این جعبه مثل جرم میمونه، مثلا جرم بیرون زدگی. و من میبینم آدمه هیچ جوره تو جعبهش جا نشده، منم جا نشدم، بعد اون منو میبینه تحسین میکنه، بعد تو بیشتر جرأت میکنی. برای همین من فکر میکنم معلم خوب وجودش میتونه لازم باشه که هی تو رو یا وقتی در خلوتت هستی تحسینت کنه، یا اگه دید موسیقیت داره از ریتم میفته موسیقی تو ببره بالا که تو دوباره مستانه خودت رو برقصی. اصلا تحسین کردن هم اهمیت نداره. فکر میکنم کلید ماجرا اون پذیرش است که داری میگی، چون توی صحبتات اشاره داشتی وقتی خانواده، همراه، دوسته، آشناه تو رو اونجور که هستی میپذیره، تو دیگه جرأت ادامه دادن و خودت بودن رو به دست میاری، چه برسه با خودت خلق کردن رو. راست. من شانس هم داشتم. آره این نکته جالبیه. یه اشاره‌ای داشتی وقتی من میام نقطه‌های مختلف رو هم وصل میکنم متوجه میشم که یک بخش جدی این خلق کردنه و تعریفی که داری میکنی ازش اینه که بازیگوشی کنی، شجاعانه، بدون نگرانی، کودکانه حتی. چون چند بار اشاره کردی گفتی که موقع خلق کردن عین اون خمیربازی دوران بچگیمه. به بچگیت برمیگردم که کنجکاوی کنم توی اون بچگیه که میگی پر از خلق کردن بوده چی بوده. میخوام نقطه اشتراک این خلق کردن با این کودک بودن و تفریح کردن رو بدونم. تو به عنوان یک
خالق، به عنوان یک آرتیست، به عنوان هر لیبلی که میخوای به خودت بچسبونی و خلق کنی، مگه نمیای یک ارزشی رو، یک چیزی رو به خودت وصل کنی؟ و تو داری میگی که نه، کودکانه بازیگوشی کن، شیطنت کن، نگو من دارم مجسمه میسازم، من دارم یک اثر هنری ماندگار میسازم. چرا این تفکر رو اصلا داری؟ ببین فکر کنم اگه من همش دارم از لذت حرف میزنم و میگم نخ اسکناس لذته که اون تمام اعتبارش رو در واقع میسازه، نقطه عکسش میشه رنج. در واقع اون جایی که تو داری عذاب میکشی از چیزی که میخوان ازت. اگه خودت سفارش دهنده باشی چی؟ این دیگه نقطه طلاییه. چون این دیگه عذاب نیست. شاید مثلا یه کلمه‌ای باید پیدا کنیم که بگیم مثلا این رنج باشه، این عذاب، یا مثلا درد. خب بگیم رنج اون جاییه که تو رو نمیفهمنت و تو میخوای که در واقع تو رو نمیخواند و تو میخوای بری تو اون قالبی که اونا میخوان، خوششون میاد. اون یکی مثل رشد که استخونات شروع میکنن درد گرفتن تو زمانی که داری قد میکشی. این درده، یا مثل درد زایمان، اینا تو امان اتفاق میفته موقع خلق. یعنی مثلا به قول تو سفارش دهنده خودتی. خب یه ایده‌ای تو سرت شکل گرفته، دستات قراره این ایده رو اجرا کنه. اولا که باید شهامت اینو داشته باشی که این ایده هم ممکنه توی مسیر تغییر کنه و اگر شروع کرد اونم به رشد کردن، اونم به تغییر کردن، پدر خودتو در نیاری، نگی این یه سفارش دهنده یه اون بیرون وایساده و تو موظفی به اون جواب بدی. اجازه بدی که این سیال باشه. توی سیال بودن خودش وقتی که میبینی حالا اون درد هم درد لذت بخشیه، چون تو داری میبینی پارت به پارت این اثر داره شکل میگیره و هر پارتش که جون میگیره تو دوچار لذت میشی، میتونی بهش اعتماد کنی. یعنی رنج و لذت تو اما این کارو با تو میکنه. یه سوالی این بخش تو ذهن من میاره، اونم قصه این حرکته که داری میگی انگار یه حرکت درونیه. بله. تو وجود خودت داری شخم میزنی. کجا رو داری شخم میزنی؟ احساساتت هست، افکارت هست، ایده هایی که با دیدن خوراک های خوبی که توی تئاتر، سینما، موسیقی، نقاشی، تجسمی داشته وارد میشده. کجا داری میدویی؟ ببین فکر کنم که نمیدونم، فکر کنم اتفاقاً میشینم. پویا، یه اتفاق پویا داره میفته دیگه. حالا ممکنه لحاظ فیزیکی تو نشسته باشی. بله. نه منظورم میدونی چیه؟ منظورم چیزی شبیه شاهد بودنه. خب انگار تو مثلا یا گوش کردنه. تو خلق کردن، لحظه خلق کردن برات اینطوریه که انقدر با ایده زندگی کردی به یه جمع‌بندی رسیدی، میشینی اقدام میکنی، یا نه میشینی با آزمون و خطا کردن، هی پاک میکنم این کارو میکنم. تو فرآیند خلقت از چه جنسه؟ خیلی شبیه حرف زدنمونه. میبینی من یه چیزی میگم، تو از اون یه چیزی به ذهنت میرسه، دوباره من از اون یه چیزی به ذهنم میرسه. یعنی این 4 تا خط میکشم، یهو میگم این چقدر شبیه مثلا فلان کاراکتر شده تو ذهنم، بعد اونو شبیه اون یکی میکنم و اینا. بله درست میگی، مثل رکاب زدنه. یعنی این همزمان که دارم فکر میکنم خلق میشه، خودشون جواب خودشون رو میدن. اگه درست سوالتو فهمیدم. آره. خب من دنبال همین بودم که ببینم تو به یه جمع‌بندی باید برسی فقط بشینی 4 تا خط بکشی اجرا کنی، یا نه با آزمون و خطا پیش رفتن. اینم هست. خب این پویاییه که داری در موردش صحبت میکنی و چطوری داری ارزیابی میکنی؟ حالا یه سری اشاره داشتی دیگه، میام نگاه میکنم او شبیه فلانی که دوستش دارم داره میشه، برای همین میندازمش کنار. من برای این سوال، یعنی از این سوال دنبال اینم که ببینم روش شخصی تو برای ارزیابی کارت، برای بهتر کردنش، زمانی که داری ایده خودت رو توسعه میدی چیه؟ یعنی این مدلی بهش دارم فکر میکنم. ببین اولا شیوه کار کردن رو فقط قبلش توضیح کوچولو بدم. در واقع هر دوی ایناست. خب یه وقتی من مثلا وظیفه دارم یه عروسکی رو برای تئاتری بسازم، یعنی باید از قبل یه طراحی وجود داشته باشه. میرم یه داده‌هایی رو از دنیای اطرافم جمع میکنم، حالا چه نگاه کردن به آدمایی که تو کوچه دارن رد میشن، چه خوندن یه اثر مثلا ناب هنری یا هر چیزی. خب
یا خود اون نمایشنامه‌ای که وظیفه دارم عروسکشو بسازم. بنابراین اینو دریافت میکنم، طرحی از پیش تعریف شده میسازم، کارگردان میبینه، دوست داره، تایید میکنه و این آروم آروم اینجوری پیش. گاهی دقیقاً شبیه همون مثالیه که زدم. مثل حرف زدنمون، یعنی اصلا هیچ ایده و ذهنیتی ندارم و شروع میکنم به خلق کردن و یه دفعه میبینم این داره مثلا این شکلی میشه، این مثلا چه کار، مثلا یه عروسکی دارم میسازم، میبینم این کاراکترش مثلا حسوده. خب میریم حالا یه ذره میریم تو دلش، میبینیم مرموزم شد و این دو تا شیوه اصولا وجود داره. ارزیابیش که بتونم خودم از بیرون وایسم و نگاه کنم، معمولا اینطوری اتفاق میفته. اگه تو یهو دوچار این شوریدگیه بشی که انقدر داره بهت خوش میگذره، انقدر داری کیف میکنی که نمیفهمی زمان کی گذشت، غذا کی خوردی، اصلا چی شد دیگه، از بدن درد میفهمی که ببین یه دقیقه ول کن، بیا بیرون، داری مثلا خودکشی میکنی. خب وقتی این اتفاق میفته حسین، واقعا معجزه اونجا به نظر من شکل میگیره. چون وقتی کارتو تموم میکنی، میری دستتو میشوری، برمیگردی، شوکه میشی و واقعا گاهی احساس میکنم من این کارو نکردم، اینو من نساختم، من اصلا قد این کار نیستم. چون که تو انگار، بر همین مثال نشستن گوش کردن و شاهد بودن رو زدم، چون انگار خودت رو آماده میکنی برای، من نمیدونم راستش اینو اصلا نمیدونم که ایده ها چجوری هن. یه چیزی تو هوا هن. مثلا بتوون میگه که اگه تو یه ایده‌ای به ذهنت رسید و اجراش نکردی، بدون یه آدم دیگه یه جایی میره اون کار میکنه، چون این انگار تو هواست. خب و تو وقتی خودتو آماده میکنی توی اون کنج امنت و دیگه قاضیات ساکتن، دیگه دریافتاتو کردی از جهان بیرون، یه دفعه‌ای میبینی که انگار موسیقی رو داری میشنوی، انگار دیگه دست خودت نیست، نمیتونی نرقصی، نمیتونی خلق نکنی. بعد که خلق میکنی اصلا میای بیرون، یعنی یه چیز، راستش برای من یه چیزی نیست که از قبل تصمیم بگیرم حالا بیام بیرون کارم رو ارزیابی کنم. اصلا پرت میشم بیرون، یعنی کار که تموم میشه یهو میام بیرون و میبینم اوه چقدر عجیب، اینجا شو، یه جایشو نگاه میکنم تعجب میکنم، مثلا میگم اینجاش چقدر جالبه. خب مگه تو خودت نساختی؟ چرا یه جوری رفتار میکنی انگار اصلا ندیدی؟ تو آگاهانه خودت رو میتونی توی این موقعیت قرار بدی؟ که زمان و مکان رو گم کنی، خودت رو فراموش کنی؟ آره یه قلقایی بلد شدی دیگه. چجوری این کارو میکنی؟ همون ورودی‌ها که بهت میگم، مثلا موسیقی خیلی موثره، یا مثلا یه فیلمی که میدونی مثلا این فیلم همیشه تو رو بیدار میکنه و میندازت تو اون موقعیت. یه کتابایی هستن که میدونم مثلا کافیه یه پارت از اون کتاب بخونم، یهو اون بیقراری شروع میکنه، دستات داره میتپه. همیشه جواب نمیده. صادقانش اینه که واقعا همیشه جواب نمیده. چطوری متوجه تاثیر اونا شدی؟ زمان، تجربه. آره اولا تو مسیر پیداشون کردی؟ میفهمیدی که اینا تو رو هل میدن. چه ویژگی مشترکی اینا داشتن که باعث این تاثیر و نتیجه میشدن؟ تو رو با خودت مواجه میکردن؟ شجاعت بهت میدن دیگه. شجاعت تو چه بخشی؟ تو اون بخش اونام هنرمندایین که انگار خودشونه. ببین واقعا بیا اینجوری مثالش بزنیم، تا حالا شده مثلا از رو صخره مثلا آدما میپرن تو دریا، مثلا وقتی چند نفر میپرن اصلا دیگه دلت میخواد اون لحظه رو تجربه کنی، اونا خیس تن اونا رو که میبینی، پاشیده شدن آبو که میبینی، زلالی دریا رو که میبینی، جرأت اونا رو که میبینی، میگی آقا منم میخوام بپرم. ما دو تا از دوستامون اصلا شنا بلد نبودن و این کارو کردن. عیناً این مثال الان یادم اومد. برای که تو این بیقراری تو به وجود میاد. برای همین برمیگردم به اون حرف تو. اگه اون هوشو داشته باشی که چیزایی رو بپسندی که اونا هم کپی دست 3 و 4 یکی دیگه نیستن و خودشونن، هرچند که همه دنیا اسم اون رو بذارن خالتور و نخواستنی، اون برای تو کار میکنه و اون تو رو بیقرار میکنه. یه ذره در مورد بچگیه برای من توضیح میدی؟ چون برام کنجکاویه. بدونم این کودکی که بچگی توی یه فضای امنی که پذیرفته شده بوده عشق خلق کردن داشته، یعنی چی؟ ببین مثلا نمیدونم چیش الان برای خودم واقعا انگار محوه، چون فضای امن من میشد مثلا دفتر ریاضی و مثلا باید این چه میدونم این علامت‌های ریاضی و نمیدونم تقسیم و فلان و اینا رو مثلا یه جور خوشگلی بکشم
بعد اینا بر من بامزه میشه آروم آروم. بعد معلم نقاشی میاد سر کلاس، بعد نقاشی ما رو میبینه، براش جالبه، با خمیربازی اتفاقایی میفته. ببین در واقع چیزی که یادم میاد اینه که من غیر از این کارا انگار اصلا کار دیگه خیلی نمیتونستم بکنم. امروز کاری که مثلا تو 7-8 بود. سالگی داشتی انجام میدادی هنوز داری انجام میدی؟ کاملا. آره خیلی درست داری میگی. من هنوز همون کارو دارم. فقط انقدر زیاد انجام دادم که شاید مثلا به یه پختگی رسیده باشن، نمیدونم. شاید هم مثلا از هم اون ارزشی که داشته اون موقع دور شده باشن. اینم نمیدونم، شاید اونا خیلی با ارزش تر بوده باشن. ولی به هر حال این مثل یه اعتیادی که همیشه با من بوده و دقیقاً یادم نمیاد از کجا شروع شده. اسباب بازی بوده که میگم امنیت منو میساخته. امنیتتو میساخته؟ اسباب بازی بوده که تو امنیتت میرفتی سراغش؟ نه، امنیتمو میساخته. برای اینکه میگم من مثلا از هر اونچه که بیرون از خودم در رنج بودم میرفتم که با اون خودمو امن کنم، چون اون اونجایی بود که دیگه همه چی خوب میشد. تو بچگی هم همین کارو میکرده دیگه، یعنی این کار میکرده. اگه یه جایی یه چیزی مثلا یه شرایطی رو میدیدم و از اونجا من اونقدر بزرگ نبودم که بتونم توی اون تأثیری بذارم، انگار حالا با این زبان میتونستم این کارو انجام بدم. یعنی جایی که خیلی متشکرم. بگی بیدازو جلوت داشتم بر شما درست کرد. خیلی ممنون. جایی که نمیتونی حرف بزنی، هنر شروع میکنه کارشو انجام داده. اون جایی که صدا نداری، یا اون جایی که مثلا داری دنیای بیرونت رو نگاه میکنی و اون دنیای بیرون تو رو میترسونه یا هر کاری باهات میکنه. و بعد من این فرصت رو پیدا میکنم که برم توی خلوتم و یه چیزی رو خلق کنم که با اتفاقات بیرونی جواب به اتفاقات بیرونیه. حالا این مثال آدمای بیرون نگاه کردن رو به خاطر اینجا زدم، چون مثلا الانش هم اینطوریه. نه اصلا من به نظرم هنرمند داره این کارو میکنه دیگه، دنیای بیرونش رو نگاه میکنه، اون تأثیره رو میگیره و یک اثری خلق میکنه و یه حرفی میزنه که نه فقط مردم سرزمین خودش که مردم همه دنیا میفهمن. انگار زبان بین‌المللی میشه زبان هنر. حالا تو فکر کن تو کوچولویی که نمیدونی چه جوری حرف بزنی، نمیدونی چه جوری نظرتو بگی، یه وسیله‌ای داری خیلی اتفاقی، نمیدونیم از کجا واقعا اولین بار اتفاق افتاده. یادم اومد اولین بار کجا اتفاق افتاده، باورت نمیشه. کجا اتفاق افتاده؟ ما وقتی که 6-7 سالمون بود فکر کنم باربی اومد و باربی خیلی گرون بود و اصلاً دست هر آدمی بهش نمیرسید. هم کلاسی من گفتش که میای بریم خونمون با هم بازی کنیم و اینا، من باربی دارم. گفتم که آره، و باربی اون موقع دیگه شگفت‌انگیز ترینش باربی بود که مثلا یه جفت کفش اضافه داشت، مثلا یه بولیز اضافه داشت. این منو برد خونشون حسین، این باباش خلبان داد و همون موقع باید میفهمیدم که این چه دام بزرگی. یه مکعب انقدری که مثلا خونه یه باربی داشت؟ خونه یه 3 طبقه باربی داشت. این یادمه اصلا یه چیز عجیبی بود زمان بچگی داشت. ببین کایم داشت، باربی شکم اضافه داشت، باردار میشد و یه جنین تو شکمش میرفت. مرد داشت. ببین من اینو دیدم، گفتم من باید برم خونم. گفت بازی نمیکنی؟ گفتم نه. صرف شد. ممنون من نمیتونم. رفتم خونه به مامانم گفتم من باربی میخوام. گفت باربی چیه؟ هی نمیتونستم بگم، هی مثلا توضیح میدادم و مامانم نمیفهمید و براش نقاشی کشیدم. یه دوست خانوادگی ما داشتیم که ایشون گفتش که این چقدر خوب نقاشی میکشه و من یهو صورتم از رو باربیه اومد رو نقاشی خودم. گفت این بچه خیلی با استعداده و اینا. همونو من دیگه رفتم گفتم نه من میرم، پس ممنونم، پس من یه موز برداشتم، من میرم نقاشی کنم. آره فکر کنم که واقعا اولین باری که یه دفعه‌ای انگار اسباب بازی اصلیمو پیدا کردم اونجا بود. حواست هست؟ با امروز با صحبته که الان تو همین 1-2 ساعت انجام دادی چه نقطه اشتراکی داشت؟ آره تحسین شدن، یکی از بیرون منو دیدن، تحسین شدن و اشکالی نداشت تو باربی نداشتی، تو یه چیز با ارزش تر داشت. آره دقیقاً خیلی جالبه.
از دید تو خلاقیت آموزش دادنیه؟ نه بیدار کردنیه. یعنی هممون خلاق؟ بله، من خیلی جدیم روی این. آره، چیزی که فقط مهمه و من مثلا توی امپراتوری 70 متری خودم میگم بیاین اینجا در این سرزمین با هم خلق میکنی، اینه که کسی که اومده یعنی اشتیاقشو داشته. شوق یعنی در واقع استعداد، خلق، اینا در وجود آدما هست. شوق این که من خلق کنم رو اگر طرف داشته باشه در واقع قلابش گیر کرد و تو میتونی حالا بهش کمک کنی که اونو بیدار کنه، اون خاک رو از روش بتکونه. من یکی از دلایلی که به بچه‌ها درس نمیدم همینه، چون که من خیلی گردگیر خوبیم، چون من میدونم اون خلاقیت داره، اون خالق. بچه‌ها خودشون خالق هستن، لازم نیست تو اینو درشون بیدار کنی، من بلدم بیدارش کنم. کافیه، اشتیاق کافیه. به نظرم کافیه. و تو اگه خیلی معلم خفنی باشی اون اشتیاقه رو هی زنده نگه میداری، چون اون آدمه اگر که این اشتیاقه رو پیدا کنه، از اونور جرأت بهش بدی که خلق کنه، دیگه میفته تو این لوپ، دیگه خلق میکنه، بعد خلق دیدنه، پذیرشه، شنیدنه، یعنی قشنگ میفته توی مسیر. این نقطه شروع حرکت و اون سوخت اولیه رو اشتیاقه میدونی. اشتیاقه، دقیقاً. خب اشتیاق به خلق کردن یک چیزی یا اشتیاق به خلاقیت روزمره؟ چون ما مثلا یه تئوری داریم اسمال سی و بیگ سی. میگه ما آدما در طول روز بارها خلاقانه داریم اقداماتی انجام میدیم. اسمال سی یا خلاقیت کوچیک، سی مخفف کریتیویتی، حل مسئله روزمره‌مونه. لباس چی بپوشم، چطوری حرف بزنم، نوشیدنی چی بخورم، الان میخوام فلان جا برم، چه مدلی برم. ولی بیگ سی یک خلاقیتیه که زندگی خودمون یا دیگران رو داره تحت تاثیر قرار میده. یک تکنولوژی رو داری خلق میکنی، یک روش جدیدی برای مثلا جراحی رو داری ابداع میکنی. از این دست تو این اشتیاقه رو تو کدوم میدونی؟ من فکر میکنم اصلا اشتیاق به خلق کردن نیست. به چیه پس؟ اشتیاق به خودت بودنه. در مسیر اشتیاق به خودت بودن تو ناخودآگاه خلق میکنی. حالا این خلق یعنی چی؟ خیلی مثال درستی زدی. من اصلا الان نمیام یه تابلویی بکشم یا یه مجسمه‌ای بسازم. من همین قوطی حبوبات خونمونو امروز برمیدارم و یه برچسبایی درست میکنم که خودم خیلی خوشم میاد ازشون و خاصیت اون چیزایی که تو اون شیشه ها هست و مینویسم مثلا. بعد میام عقب وای میسم میگم وای این چقدر خوشگله. و از اون ذوق زدگیه حالا جرأت میکنم یه کاری یه قدم بزرگتر از اون انجام بدم. به قول تو میاد توی پوششم، میاد تو سبک آرایشم و بعد یهو میبینم که من دلم میخواد یه مجسمه بسازم و یهو میبینی که اصلا تو داشتی فقط برای اینکه خودتو خوشحال کنی یه کاری میکردی و اون ختم میشه به اینجا. بر همین میگم من جرأت میدم، اشتیاقرم زنده نگه میدارم، اون ورای ماجرام که وایسادم نگاه میکنم، هر وقت خودشه تحسین میگیره. به مجرد اینکه خودش خیلی قشنگ نباشه داری میگی، اصلا خیلی عجیب غریب داری میگی. یعنی حتی مثلا من دارم مرور میکنم آدمایی که اطرافمن و حرفشون حرفه خلاقانه نیست. نویسنده نیستن، آرتیست نیستن، آهنگساز نیستن، مجسمه ساز نیستن، فیلمساز نیستن، ولی زندگی و دنیای شخصی خودشونو دارن. اینا برا من اصلا ارتباط یه جنس دیگه است. با اینکه هیچ خروجی به عنوان مثلا حرفه و شغل خلاقانه ندارن، ولی کاراکترهایی هن که من میگم کاراکتر دارن. حسین اون خودش اثر هنریه، اون تماشاییه، اون جاییه که تو دیگه نمیگی ببینم چی خلق کردی، اون جاییه که تو اصلا این آدم حرف میزنه، برات چای میریزه، شکلی که قربونت میره، شکلی که از دستت عصبانی میشه، همش اثر هنریه. بزن قدش. خیلی خوشگل گفتی، خیلی با نمک گفتی. داری میگی که حتی تو اگر کار خلاقه نکنی ولی خودت رو زندگی کنی اثر هنری خودتی. قطعاً اینطوره. ببین یه مثال بامزه برای تو بزنم. مامان من
هیچ وقت جا نشد تو قانونای دنیایی که براش میساخت. ولی آدمیه که بارها شده ما رفتیم تئاتر، یهو مثلا بازیگره با مامانم سلام علیک کرده و جوری سلام علیک کرده که معلومه داره فکر کنه این کی بود؟ اینو نمیشناسم. آره تو کار درستی داری میکنی، این هنرمنده، ولی چون زیستش هنرمندانه است تو اینجوری شیفتش میشی. من که همه جهانم شده مثلا آثار هنری و خلق کردن و هیچی خارج از این منو انگار اقناع نمیکنه، دقیقاً شیفته. اصلا من برای همین عاشق نوید میشم، چون خودش اثر هنریه. یعنی میرم طرف و لب دریا پیدا میکنم 6 ماه اونجا داره زندگی میکنه و میگم اوه این قصه واقعیه؟ آره دیگه. اصلا من اینجوری عاشق نوید میشم. چقدر جالب. میبینم که این خودش اثر هنریه. برای همین اتفاقا تو کلاسام هم همینو میگم موفقیت من اونجایی نیست که شما با یک اثری که خلق کردید میرید بیرون، اونجاییه که خودتونید، اونجایی که حالا دیوانه خلق کردنید. اون اشتیاق اگه بیدار شد من کارمو کردم. حالا تو اصلا عروسک تو برو از این در بنداز بیرون، بنداز دور. اگه پذیرفته نشی چی؟ اون آدمه که میره بیرون پذیرفته نشه؟ نه، اگه اون آدمه که آرتیست هم نیست، هنر نمیدونه چیه، ولی زیست خلاقه داره و خودشه، جامعه پسش بزنه، اطرافیانش پسش بزنن، چی؟ حتما براش اتفاق میفته. چون کسی که خودشه حتما توی سبک زندگیش، توی زیستش چیزایی داره که شبیه بقیه نیست. خب اولا که به نظر من اصولاً درصد زیادی از توجه به این آدما جلب میشه. یعنی آدما از آدمی که خودشونن خوششون میاد. اینو که اصلا به نظرم اجتناب ناپذیره. چون فکر کن که همه ما تشنه یه چیه نوشیدی آبی هستیم که یه نفر وایساده اون گوشه و صدای هورت کشیدنش میاد، ما نگاه میکنیم میگیم لعنت به تو چقدر حالت خوبه، چقدر دلم میخواد مثل تو حالم خوب باشه. ولی در این بین هستن کسانی که حالا شروع میکنن اونو تحسین نکردن و نپذیرفتن. اگه اون آدمه سالهای سال با این شکلی زندگی که با خودشو زندگی کردن بهش خوش گذشته باشه که ببین اصلا صدای اون عدم تحسین به گوششم میخنده، یعنی اصلا براش بانمک. ولی اگر که این آدم تازه کار باشه برای پیدا کردن خودش، بله اون عدم تحسین ها کاملا بهش آسیب میزنن و این امنیت رو باید بالاخره یه جوری پیدا کنه، با آدمای اطرافشه، با داشتن یه معلم خوبه، با نگاه کردن به آدمایی که خودشونن. یعنی هی بگه که فلانی رو هم نگاه کن، اونم نپذیرفتن، اونم نپسندیدن. مثلا سیلور استاین توی خاطرات کودکیش اینو مینویسه، میگه من شانسم این بود که هیچ کس با هم بازی نمی‌کرد، برای همین من اسباب بازی خودم رو پیدا کردم و اسباب بازی من اینجوری منو تماشایی میکنه، در حالی که اون به قصد تماشایی شدن این کارو نکرد. یکم صبوری میخواد، یکم ثابت قدمی میخواد، یکم عاشق خود. ببین تینیجی عاشق یه آدم اشتباهی میشدی، هر کی هرچی میگفتی من اصلا همینو میخوام. میگفتن بابا مثلا بددهنی، میگفتی اصلا من این بددهنیشو دوست دارم. تو اگه این سبکی عاشق خودت بشی، اون عدم تحسین اون قاضیا هر کی هم بیاد به درچ بگه تو داری کار خودت سیر میکنه همون عشق خودت به خودت. آفرین. ولی میبینیم دیگه، مثلا میبینیم یهو آدم فرار میکنه میره یه شهر دیگه زندگی میکنه یا منزوی میشه، ولی خلقش متوقف نمیشه. تجربه شخصی خودت چی بود؟ راحت پذیرفتنه، سریع پذیرفتنه؟ نه معلومه که نه. ببین من مثلا وقتی که عروسک‌های خندوانه رو ساختم، یه 4 تا مرد سیبیلو بودن. در واقع اولین باری بود که توی همچین تریبون گنده‌ای داشت یهو عروسک‌های من دیده میشه. شبش من گفتم که فردا که بیدار شم چه خبر بشه و چقدر مورد توجه واقع بشم. ببین فکر کنم مثلا شاید نیم ساعت بود اون پستو گذاشته بودن، نمیدونم یه مدت زمان کوتاهی بود. من همینجوری که ورق داشتم میزدم دیدم که نزدیک 7000 تا کامنت هست که تقریباً هر 100 تا 200 تا دونه که میگذره یکی اون وسط نوشته چه قشنگن، مثلا چه متفاوتن. بقیه فوش، بقیه همه دارن میگن چه عروسکای زشت و ترسناکی. و جالبش اینجاست که من معتقد بودم اونا دارن درست میگن. شناختن تریبون و مخاطب خیلی قدم مهمیه. وقتی آدما به چهره کاراکتری مثل جناب خان که ساده است
و محمد بهرانی که اونجوری داره معجزه میکنه، اونجوری داره شخصیت پردازی میکنه، بعد از اون یه کاراکترایی میان با این حد از جزئیات که شخصیتشون اون همه خامه و همچنان قصه و گویی و صدا پیشگی هم داره در واقع بلند نمیکنه زیر این میزی که هر کدوممون یه طرفشو گرفتیم و نمیگیره بلند کنه. معلومه که مخاطب پس میزنه و اتفاقا مخاطب باهوشیه. منم تریبونم درست نشناختم. منم اگه مخاطب من اینو میپسنده، لیوان بعدی که طراحی میکنم نمیتونه یه لیوان پیچیده‌ای باشه 100 تا لوله داشته باشه که دکمه‌شو اینجا میزنی از این ور آب. تو میتونی 2 تا قدم 3 تا قدم اینو پیچیده ترش بکنی. نه یهویی بیای. آره نه یهویی. بر همین اونجا چه اتفاقی بر من میفته؟ من آسیب نمیبینم. من یکم نگاه میکنم میگم چه مخاطب باشعوری، راست میگه. مخاطب منم آینه من میشه. و من تو جایگاه عروسک ساز قدم اشتباهی برداشتم. حالا اینکه صدا پیشه و عروسک گردان چه سهمی دارن به خودشون مربوطه. بنابراین این برای منم پیش میاد. فقط اون شوقه برای ساخت عروسک ذره‌ای آسیب نمیبینه، بیشترم میشه. حالا برم عروسکی بسازم که مخاطب بیشتر دوست داشته باشه. من همچنانم هرگز هیچ کدوم از کارام دیگه به اون تریبونه، به اون گندگی نرسیدن و اصلاً حسرتش رو نمیخورم. چون میگم مثل رقصه، حالا چشتو باز میکنی میبینی از مثلا 7000 نفری که دورت داشتن میگفتن اه چقدر بد میرقصی، تو همچنان داری میرقصی، شاید هم 10 نفر دارن نگات میکنن. ولی این رو بگم که توی دنیایی که دارم توش زندگی میکنم، نه حالا الزاماً مخاطبه، نه صرفاً مثلا جهان اینستا و دنیای مجازیه، تو دنیایی که دارم زندگی میکنم من خیلی جاها احساس عدم تایید نمیکنم و خیلی جاهای زیادی احساس غریبه بودن میکنم. آره مثلا غریبی میکنم، مثلا میخوام بگم چی رو دوست دارم، شاید آدما نگن که مثلا اینی که دوست داری چقدر چیز مزخرفیه، ولی شاید اصلا نفهمن چرا اینو دوست داری. و مثلا ذوق، بر همین گفتم چقدر خوش داره میگذره باهات دارم حرف میزنم، چون وقتی تو دنیایی که غریبه هستی هم صحبت پیدا میکنی یهو ذوق زده میشی، زیاد حرف میزنی، دریافتات بیشتر میشن، ورودیایی که داری همون قدم خروجیای بهتری خواهی داشت. بعد این غریبه شدنه، این که میبینی مثلا آدما مثلا با یه ذوقی مثلا از این تعریف میکنی و منتظری اونم یه جوابی بهت بده، بگی مثلا راست میگی، به نظر من اینش هم خیلی جالبه. حالا این ممکنه اصلا تو نباشی، اثر تو نباشه، مثلا اثر یه آدم دیگه‌ای باشه که تو داری راجبش حرف میزنی، یا کاراکتر یه آدم دیگه‌ای باشه که تو داری راجبش حرف میزنی. مثلا بگی ببین من امروز رفتم مثلا تو مترو یه همچین اتفاق عجیبی افتاد و اون آدمه اگه شیفته شخصیت پردازی نباشه با تو همراه نمیشه و اون مکالمه شکل نمیگیره و تو غریبه میشی و تو ساکت میشی. شاید برای اینه که من زیاد تو کارگاهم میمونم. یعنی من مثلا سختمه برم بیرون، سختمه معاشرت کردن. اصولاً من و نوید مثلا مدام داریم کار میکنیم و تقریباً آدمای تنهایی هستیم. تعداد دوستامون خیلی خیلی کمه، خیلی خیلی کمه. معاشرتمون خیلی خیلی کمه. ما استراحتامون جشنای مثلا 2 نفره است که یه فیلمی پیدا میکنیم، انیمیشن پیدا میکنیم، مثلا غذای محبوبمون رو میذاریم جلومون. آره غریبی میکن زیاد. از کی اینو تجربه داشتی میکردی؟ از یه باری که به وضوح یادمه که فکر کنم 20 سالم بود، توی کافه‌ای بودم و داشتم یه ماجرایی رو تعریف میکردم برای یه دختری که اولین بارم بود اتفاقا میدیدمش و اون در جواب من شروع کرد از یه چیزایی که اصلاً دغدغه من نبودن حرف زدن و من یهو فکر کردم انگار من به یه زبون دیگه‌ای دارم حرف میزنم و با خودم گفتم من نمیتونم. و من خیلی رفیق باز بودم، خیلی. بله یادم. و آروم آروم رفتم عقب و حالا اصلا من مثلا تو جمعا اونی هم که آخر حرف میزنه اول گوش میکنم، بعد بوی آشنا بشنوم، بعد فکر کنم میتونم با این حرف بزنم. و اصلا واقعا خدا شاهده منظورم این نیست که من چیز خاصیم، من فقط یه شکل دیگه ایم، شکل مثلا اون چیزی نیستم که دارم میشنوم و خیلی هم دنبال آدمای خودم میگردم چون زنده میشم. مثلا تو کلاسام وقتی بچه‌هام حالا شروع میکنن از اون سویه هایی از زندگیشون حرف میزنن که اونا رو میسازه، من دیگه اصلا انان از کف میدم، انگار معاشرین خودم رو پیدا میکنم. میگم آره قصه تو شنیدنیه، قصه تو. هم چند بار تعریف کردم تو بازیکن
که تمام بچگیم و حتی بزرگسالی و حتی همین الان احساس ایلین بودن داشتم همیشه تو جمع‌ها، کنار بقیه، توی همسن و سالام، کوچیک‌ترا، بزرگترا. کلید ماجرا بر من اینطوریه که تا سنی در جستجوی کامیونیتی بودم که بتونه منو بپذیره، درک کنه و 10 برابر بیشتر آزار دیدم و فشار رو متحمل شدم تا زمانی که رها کردم گشتن دنبال جمع و جامعه و فردی که منو بتونه بفهمه. تنهاتر میشی ولی حالت با خودت بهتره دیگه. حالت بهتر، واقعا حالت بهتر. و کلید ماجرا حتی یه بخشش فکر کنم همون ساختن دنیای شخصی خودته. دقیقاً. تو اگر یک جاییو که برای خودته، میخواد حتی یه میز کوچولو باشه، مرسی. میتونه تخت خوابت باشه، زیر پتوت حتی باشه، یعنی نمیگم حتما باید یه خونه یا یه نمیدونم عمارت یا یه هر چی، یه فضای فیزیکی خیلی بزرگی باشه. نه، ممکنه مثلا یه مبل کوچولو گوشه خونت باشه یا حتی یک موسیقی باشه که تو هدفونت داری پخش میکنی. وقتی تو اون خلوته رو بر خودت پیدا میکنی میتونی از اون هیاهو، از اون آشوب فرار کنی، بهش پناه ببری و خودت بودن رو بدون ترس از قضاوت تجربه کنی و اون چیزی که تو داشتی از اول ما رو تشویق میکردی که به سمتش بریم رو تجربه کنی. انگار از مسابقه یه دقیقه میای بیرون. این حجم عظیمی که دارن میدوئن به یه سمتی که هیچ کدومشون هم هیچ وقت نمیرسن. مثلا یه آدمی رو میکنن اون خود ایدئالیشون، بعد میری زندگی اون آدم رو نگاه میکنی و میبینی اون آدم افسردگی داره میمیره و اینا دارن به سمت اون شدن میدوئن و تو هم تو اون صف بودی، تو هم داشتی میدویدی و یهو میکشی بیرون که اون چه خسته شدم، میخوام خودم باشم. جای خوبی هستیم. بریم سمت جنبندی. حتما. تو این چند ساعتی که با هم گپ زدیم قصه برای من این بود که تفاوت هما و هماسا رو بدونم. اشاره داشتی، تعریف کردی برامون، کمک کردی که مواجه بشیم با چطوری زیست خلاقانه داشتن. تعریفت اصلا از خلق کردن چیه؟ دنیای شخصی خودت رو ساختن رو چطوری ببینی، باش مواجه بشی و بری سمت این که بسازیش. در مورد این صحبت کردیم که آدمی که خودش رو خلاق میدونه ممکنه دوست داشته باشه بره ماجراجویی کنه، فضاهای مختلف، تکنیک‌های مختلف رو تجربه کنه. چه چیزهایی به تو کمک کرده که بتونی در کنار گرافیک، تصویرسازی، عروسک سازی، داستان نویسی و حتی آموزش، معلمی کردن به چیزهای جدیدی که جلوی راهت قرار گرفته و قلقلکت داده نگی. دستمونو گرفتی بردی تو کودکی، لحظه‌ای که متوجه این شدی که من میتونم همای خالق باشم، من میتونم یه ورژن جذابتر، بازیگوشتر، باحالتر از خودم باشم، صحبت کردی و نشونمون دادی. در مورد شرایطی که ممکنه نتیجه این مدل زندگی کردن و زیستن باشه گپ زدیم با هم. در مورد تنهاتر شدن، در مورد عدم پذیرشه. به نظر چیزی از قلم افتاده، جا مونده که بخوای در موردش صحبت کنی، نور بهش بتابونی؟ من فکر کنم تنها چیزی که خیلی دلم میخواد ته حرفم بگم، چون شاید بهتر بگم تو زمانه‌ای زندگی میکنیم که رنجای عمیقی رو داریم تجربه میکنیم، اضطرابای زیادی رو داریم متحمل میشیم. میتونم بگم واقعا من این دارو رو، این در واقع معجون کیمیاگری رو خیلی به آدما توصیه میکنم که خلق کنن و نترسن، چون نجات بخشه و اصلاً فکر نکنن خلق یعنی ساخت یک اثر هنری. اینم در واقع جنبندی همون چیزاییه که با هم دیگه گفتیم و تو خیلی قشنگ بهش اشاره کردی.
امنیت میسازه، رهایی میسازه و جرأت خودت بودن رو بهت میده و به مجرد اینکه خودت میشی تحمل رنجا خیلی آسان تر میشه. چون که من معتقدم چیزی که جادو میکنه قصه ها هستن و وقتی خودت میشی قصه خودت رو پیدا میکنی. اگه قصه خودت رو پیدا نکنی شروع میکنی ناخودآگاه دنیای بیرون رو کپی کردن. هر چیزیشو. بازم منظورم یک اثر هنری نیست. و اون وقته که تماشایی میشی. صحبتات من یاد یه فلسفه ژاپنی انداخت که الان عنوانش یادم نمیاد. در مورد این صحبت میکنه که چیزی که داری خلق میکنی ممکن کامل نباشه، ضعف داشته باشه. وابی سابی. آدمایی که دارن میبینن و میشنون و نمیدونن چیه حتما در موردش جستجو کنن، گوگل کنن، بخونن. و من آخرش فقط این رازو بگم. تو ظاهر زندگی من این شکلیه که من یه معلمیم، یه پرچمی زدم یه جایی و اعلام استقلال کردم که اینجا امپراتوری منه، آدما میان خلق میکنن، من معلمم، من مربیم. ولی این رازو برای تو بگم. یه بار نوید داشت برام تعریف میکرد که یه توریستی رو برده بوده، نوید تور لیدر آدمای خارجی بود، ایرانو بهشون نشون میداد. میگفتش که مثلا بردم طلوع که اون آدمه داشت نگاه میکرد، انگار اولین باری بود که طلوع این شکلی رو داشت نگاه میکرد، از چشمای اون من یه چیز تازه‌ای دیدم. وقتی که بردمش بازار و میخواستم غذای محلی مثلا اون شهر رو بهش بدم، وقتی که اون نون و پنیر و زیتون خورد، من انگار حالا اون تور لیدر من شد. حالا اونه که داره منو یه کشور تازه‌ای میبره. ظاهر قضیه من اینه که من معلمم، ولی واقعیتش این نیست. من بچه‌هامو جمع میکنم اونجا، بعد اونا نابلدن، من نقشه رو پهن میکنم میگم از این مسیر باید بریم. بعد یهو اون به خاطر نابلدیش سر از یه ور نقشه در میاره که من تا امروز جرأت رفتن به اون سمتو نکردم. چون من درگیر بلدم هام هستم. من درگیر همایی هستم که به هر حال تا اینجا ساخته شده. هر روز تلاش میکنم نوش کنم، ولی هیچ وقت نمیتونم بگم هر روز موفقم. و اونه که میشه معلم من. اونه که جرأت هما بودن رو به من میده. من پشت سر شاگردام دارم میام حسین. و واقعیتش اگه بخوای این شکلی از کلاهبرداری من یه عده معلم رو جمع میکنم و من هر بار که اونا از کلاسم میرن بیرون یک جوری لول اپ میشم، یک جوری جرأت هما بودن رو پیدا میکنم که میگم دست مریضا، چون شما فقط بکرید، شما فقط هیچکی بهتون نگفته اینجوری نقاشی کردن درسته، اینجوری هنرمند شدن درسته. شما هم اومدین اینجا و دست منو گرفتین و میکشین بالا. من یکی از دوستای نویسنده و کارگردان تئاترم معروفم هست. اونم دقیقاً همینو میگفت. گفت کارآموزا که میان پیش خودشون فکر میکنم من دارم استادیشون رو میکنم، ولی من رو دارن زنده نگه میدارن، جاری نگه میدارن و دارن کمک میکنم تا جامعه‌م و آدم‌ها رو توی فاصله زمانی که داره طی میشه هی بروز کنم خودم و دقیق‌تر و بهتر از قبل بشناسم. دقیقاً. خیلی هم جالبه. خیلی هم جالب. ما 2 سوال داریم از همه مهمونامون میپرسیم. یکی این که کوزیگورنرشون چیه؟ کجا خلاق‌ترین حالت ممکن خودشون رو تجربه میکنن؟ که تو بارها بهش اشاره کردی. الان فکر میکنم اگر بخوایم جواب یه خطی بدیم، تو این لحظه کارگاه و خونه 70 متری تو به قول خودت که یک فضایی رو خلق کردی که اهمترین حالت ممکن رو داری تجربه میکنی، امپراتوری خودت رو اونجا داری، قوانین خودت رو داری، دیگه چه چیزهایی شخصی سازی شده توی اون امپراتوری وجود داره؟ یکم سیالم هست، یعنی اونجا بنابراین این که میگم اصلا آدما میان و اونجا رو یه قابلیت‌های عجیبی بهش اضافه میکنم، مثل ماجرای شاگردام. مثلا اون لحظه ها من احساس میکنم کنج امنمه، یعنی یه ایده هایی یهو میدم، یه حرفایی میزنم که خودم تعجب میکنم و اون خلق در من اتفاق میفته و متوجه میشم معاشرت با آدم‌هایی که در اون لحظه خودشون هستن برای من کنج امنه. یا زمانایی که ببین منو هر جایی بهم بدی که بتونم یک میز 50x50 که یه نظمی توش بچینم و خودم رو یاد خودم، مثل این که یه آینه های کوچولویی بذارم
و اونجا ورودی‌های خودم رو داشته باشم که بتونم باز از آرتیستا ارتزاق بکنم، اونجا هم کنج امن من هست. بنابراین این سیاله، یعنی الان با تو هم یه لحظاتی رو تجربه کردم مثل اون چیزی که از بچگیم یادم رفته بود و این باز برای من شکلی از خلقه که اینجا میشه کنج امن من. این که تو این امنیت رو برای من میسازی میشه کنج امن من. برای همین هر جا که این امنیت ساخته بشه راستش من انگار یهو توانایی خلق کردن پیدا میکنم. عالی. سوال آخر، دوست داری این گفتگو رو به کسی تقدیم کنی؟ خیلی زیادن و اسم همشون رو بردم واقعا. آره من دلم میخواد که به حافظ میرافتابی، به نوید، به کریم نصر، به مامانم، به داداشم، به بابام، به همه شاگردام و واقعا به تو که اینجا رو میسازی که ما جرأت کنیم بیایم خودمون رو تعریف کنیم و این خیلی برام با ارزشه، چون تو دقیقاً داری همون کاریو میکنی که من اصرار دارم بهش. تو آدما رو میاری، امنشون میکنی، اجازه میدی قصه‌شون رو بگن، من از قصه اونا جادو میشم و شهامت میکنم خودم باشم. برای همین توی این جنبندی فکر کنم تو یکی از اون مهمترینا باشی. قربونت برم عزیزم. دمت گرم. دمت گرم. مرسی که به کوزی کورنر اومدی. مرسی که منو دعوت کردی. ممنونم ازت. همونطور که دارید میبینید یه کار تیمی و کلی آدم برش زحمت کشیدن. از شما یه خواسته بیشتر نداریم. کوزی کورنر رو به کسانی که فکر میکنید براشون میتونه مفید و جذاب باشه پیشنهاد بدید. چرا که ما دنبال بزرگتر کردن جامعه مخاطب خودمون هستیم. خیلی مراقب خودت باش. به زودی میبینمت.